این گروه میخواد اون گروه رو بریزه در اقیانوس آرام، اون گروه میخواد اون گروه رو بریزه در اقیانوس اطلس. اینجا اونجاییه که تا بن دندان آدما با همدیگه میجنگن، زخمی میکنن، همدیگه رو از بین میبرن. چرا؟ چون بلد نیستن با هم حرف بزنن. کلا به عنوان گفتگو کننده حاضر جوابی خوبه یا بده؟ مصاحبه و برنامه‌های گفتگو محور، یک برنامه ساز باید بدونه که یه گیمه، یه بازیه و باید مخاطب سرگرم بشه. تو در گفتگو داری یه رقص سولو نمی‌کنی، رقصی که رقص تانگوه، باید بتونی پای طرف مقابلت رو له نکنی. به خاطر اینکه شبکه‌های اجتماعی امکان وایرال شدن محتوایی که از این جنس باشه، چکشی باشه، یه حرف حاشیه‌ای، یه حرف داغ توش زده بشه بالاتره. حتی میزبان‌هایی وجود دارن که میان با سناریو عمدن یه تیکه هایی رو توی گفتگوشون میذارن، چون دارن به این فکر میکنن ما چه کار کنیم توی توزیع محتوامون احتمال وایرال شدن گفتگوی بالاتر بره. کدوم آدمی خونش رو به مشتری گرون قیمت‌تر نمیفروشه؟ اونا چشم به دنیا باز کردن به واسطه اینترنت، داشتن دنیا رو با محتواها تجربه میکردن. ما دنیامون آروم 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 بزرگ شده. ما کشور در حال توسعه هستیم که تا اطلاع ثانوی مصرف کننده اغلب این چیزهای جدید هستیم دیگه. و حالا وقتی که میشیم تولید کننده، ما از انتهای فرایند بهش ملحق شدیم و این از انتهای فرایند ملحق شدن فلسفه پیدایشش رو در پی نداره دیگه. ولی مسئله سر اینه که تو چقدر پای خودت وای میسی، قیمت خودتو خودت تعیین میکنی دیگه، یا قیمت کارتو. قبل اینکه بخوایم بریم سراغ گفتگو اصلی، امروز قراره با سیاوش صفاریانپور در مورد ویژگی‌های یک میزبان برنامه گفتگو محور گپ بزنیم. بریم چه چیزایی باعث میشه که اون خروجی نهایی راه خودش رو باز کنه و پیش بره، در قلب و مغز آدم‌ها تأثیر بذاره. همراه ما باشید، در مورد موضوعات مختلف زیادی صحبت کردیم. به نظرم یک گفتگو مؤثر و مفید براتون خواهد بود. بریم سراغ گفتگو اصلی، بعد از اون ببینم. خوب، متشکرم. تو خوبی؟ ممنون که مجدد دعوتم قبول کردی. خیلی خوشحالم که برای دومین بار دارم میام کوزیکورنر. آره خیلی جالبه. اول مهمونم اینطوریه دیگه، آدم میره دوباره برمیگرده. لطف داری، مرسی واقعا. من که از گفتگو قبل تا الان کلی تجربیاتم اضافه تر شده، ارتباط ما هم بیشتر شده، عمیق‌تر شده. یه پروژه مشترک داریم، کارت صدا. کسایی که دنبال تولید پادکست هستن کمکشون میکنه به نظرم بتونن از یک جنس دیگه به تولید پادکست نگاه کنن، فکر کنن. دعوتشون میکنم برن دنبال کنن. کسایی هم که شنونده جدی پادکست هستن، کلی پادکست خوب و جذاب رو میتونن از کارت صدا باهاش آشنا بشن و دنبال کنن. راجع به کارت صدا گفتی، بگم که ما هر دو داریم دنیای تهیه کنندگی پادکست و ویدیوکست رو دنبال میکنیم. حالا در واقع ما دو نفر رفتیم با یه تهیه کننده دیگه داریم کار میکنیم. در واقع ما عوامل در واقع سحر نحوی هستیم که در واقع تهیه کننده این پادکسته و چقدر خوب که در واقع دنیای تهیه کنندگان پادکست در حال گسترشه. یعنی یه فرد همه کارا رو خودش انجام نمیده. میتونه یه فرد فقط یه هاست باشه، میتونه نویسنده باشه، میتونه فقط تهیه کننده باشه و این خیلی خوبه. برای من امیدوار کننده است، به خاطر اینکه وقتی تهیه کننده نقشش جدی‌تر میشه توی یک فضای این جنسی، نوید این رو میده که اون صنعت آهسته آهسته میخواد بره سمت حرفه‌ای شدن. حالا چه پروژه شخصی باشه که خودت تهیه کنندشی، مثل چیزی که ما داریم مثلا تجربه میکنی، چه پروژه هایی که تو داری زحمت میکشی به عنوان تهیه کننده، میری به قول معروف جاده رو میسازی برای اینکه یک سری آدم‌های دیگه بیان در کنار سیستمی که ساختی، آماده کردی قرار بگیرن، ایده های مشترکی که شکل میگیره رو تولید کنید و به دست و گوش مخاطب برسونید. موضوعی که برای این گفتگو در نظر دارم، ما یه ویژه برنامه یا داریم، یک پرونده در مورد برنامه‌های گفتگو محور ویدئویی و از اونجایی که فکر کنم یه عقبه نزدیک به 20 و چند ساله، 24-5 ساله داری تو این حوزه به عنوان یک میزبان، به عنوان یک گفتگو کننده، دوست دارم با هم در مورد این صحبت کنیم که چه ویژگی‌هایی یک میزبان باید داشته باشه تا گفتگو کننده بهتری بشه. چون یه اتفاقی افتاده، مخصوصا توی 1 سال اخیر با موفقیت پروژه‌های سرگرم کننده مثل بازی‌ها یا روک،
خیلی آدم‌ها مشتاق شدن که بیان وارد این فضا بشن و من پیش بینیم اینه که سال آینده اگر الان ما مثلا 100 تا برنامه گفتگو محور مستقل تو بستر یوتیوب یا پادکچر را داریم، این 2 برابر یا 3 برابر حتی بشه. برای این بد نیست به عنوان یه مرجع بتونن کمک بگیرن، ایده بگیرن و ازش استفاده کنن. سوال رو مجدد میپرسم، به نظر سیاوش صفاریان پور چه ویژگی‌هایی یک میزبان رو گفتگو کننده بهتر میکنه؟ اصلی ترینش در واقع شناخت از مخاطب و بیش از اون شناخت از فردی که داره گفتگو باهاش انجام میشه. ما 2 عنصر اصلی تو برنامه‌های گفتگو محور داریم، یکی گفتگو شونده و گفتگو کننده. گفتگو کننده که در واقع اون مصاحبه‌گره، در واقع الان نقش توئه و گفتگو شونده من هستم. اینکه تو چقدر شناخت از من داری راستش بخوای شانس برنده شدن یک گفتگو رو به نوعی تضمین میکنه. اینکه در واقع چقدر آیس بریکینگ یا اون یخشکنی گفتگو اتفاق میفته شانس موفقیت یک مصاحبه رو روشن و مشخص میکنه. اینکه چقدر مخاطب به من میزبان یا منی که دارم مصاحبه رو انجام میدم اعتماد داره بخش دیگه ای از این موفقیت رو تضمین میکنه. این اون این نکته سوم در واقع، اینکه چقدر مخاطب به من اعتماد داره به عنوان مصاحبه کننده یه مسئله اساسیه که یه چالش جدی برای برنامه‌های گفتگو محوره. در واقع خیلی از این پادکست‌ها، ویدیوکست‌ها رو من دنبال میکنم. مخاطب گاهی اوقات یه دفعه بهت میگه که چقدر این مجری حرف میزنه، چقدر میپره وسط صحبت مهمان، چقدر در واقع حرف اضافه میزنه. یک جور خطای شناختیه که مخاطب فارسی زبان به نظر من بیش از شاید مخاطبای دیگه داره، به این دلیل که فرهنگ اجتماعی سنتی ما قائم به این هستش که یک فرد بشینه صحبت کنه، همه جمعیت بشینن گوش بکنن. این در واقع در ساختارهای فرهنگیمون هم خیلی زیاد وجود داره دیگه. جامعه شفاهی هستیم. جامعه شفاهی هستیم. یک قصه گو، یک راوی، مثلا میتونه یک روحانی باشه، رو منبر در واقع باشه. ما فرهنگ اجتماعیمون بر اساس شنیدن جمعی از یک نفره. وقتی میگیم گفتگو یعنی هر 2 نفر دارن در واقع با هم دیگه یک پینگ پونگی رو بازی میکنن، یک گیمی بین این 2 نفر در ارتباط. همون قدر که گفتگو کننده مهمه، گفتگو شونده هم مهمه. در صورتی که تماشاگر ویدیوها خیلی وقتا معتقده که اونی که گفتگو باش میشه مهمه، گفتگو کننده چه اهمیتی داره. این اونجاییه که در واقع حتی میتونم بگم تلویزیون، ساختار در واقع صدا و سیمای ما هم در طی این سالها این رو تحمیل کرده که مجری بیشتر شبیه پای میکروفونه، یعنی عامل مؤثر در گفتگو نیستش. بنابراین ما این انتظار رو باید داشته باشیم که اغلب اوقات یا حتی بگم همیشه مخاطبی که داره ما رو میشنوه و میبینه بگه که چرا این آقاه یا این خانومه داره انقدر صحبت میکنه. من برای چندین پادکست هم این اتفاق افتاده، حتی برای یکی از پادکست ها که یکی از اساتید در واقع ارتباطات درش حضور داشتن، مخاطب برگشت گفت که چرا اسم خداحافظ آفریقا رو داریم، خداحافظ آفریقا رو دارم میگم. و یک فرد یگانه و بی‌نظیری که من آرزوی شنیدن پیوسته از او رو دارم، نه من خیلیای دیگه، نمیخوام بگم یه سلیقه شخصیه، یه استاد رو دیگران بهش میگن که چقدر سوال میپرسی. خب مسئله اصلی سر اینه که عزیز من یاد بگیریم که گفتگو 2 سویه است. مصاحبه ای نیستش که فقط در واقع من از رئیس جمهور بپرسم، رئیس جمهور 10 ساعت صحبت بکنه بابت یک سوال من در ضمن سوال او و پاسخی داره اتفاق میفته سوالات جدیدی رو خلق میکنم، سوالاتی که در ذهن مخاطبه. بنابراین یکی از چالش‌های اصلی برنامه‌های گفتگو محور اینه که به شما میگن که آقا چرا انقدر تو صحبت مهمان میپرین؟ جوابش خیلی مشخصه، برای اینکه داره گفتگو اتفاق میفته. باید این فرهنگ شکسته بشه. فرهنگی که میگه که فقط یه نفر میشینه صحبت میکنه بقیه گوش میکنن، این فرهنگ باید شکسته شه و این در واقع گره‌گشایی فرهنگی ایجاد میکنه حسین، به معنی اینکه ما عادت به گفتگو و مکالمه با هم پیدا میکنیم. ما عادت نداریم همیشه یک فرادست حرف میزنه، یک فرودست گوش میکنه. حالا چه اشکال داره که هر دو هم لول با هم دیگه، هم قد با هم دیگه بشنن حرف بزنن؟ بنابراین این که تو گفتی که رشد داره پیدا میکنه محتواهای ویدیویی که گفتگو درش حاکم هست، خبر بسیار خوبیه. یعنی که حتی میتونه این فرهنگ ارتباطی ایرانی‌ها رو هم دستخوش تغییر بکنه، شاید احتمالاً، اگر که بپذیریم که 2 سوی گفتگو حق مشخصی دارن برای صحبت کردن. تو کارناوالو دیدی؟ دیدم. بخشای دفاعیش رو دیدی؟ دیدم. تمرین عملیه، مخصوصا با نکاتی که رامبد داره اضافه میکنه که بتونه اون فرهنگ رو هل بده.
بتونه عمومیش کنه، آدما رو تشویق کنه که بیان حتی با هم دیبیت کنن، حتی با هم مناظره داشته باشن با اصولش که شنونده بهتری بشن، بتونن حرف مقابل رو بشنون، بهش فکر کنن، حتی اگر میخوان جواب بدن جواب منطقی بدن. حسین این تحول انقلابی برای ایران خواهد بود. یعنی اگر ما یاد بگیریم که گفتگو بکنیم، بخش جدی از مشکلاتمون برطرفه. به خاطر اینکه خیلی وقتا همه گروهایی که در تعارض با هم قرار میگیرن میگن هر کی برنده شد، عین دوئل بازیشون، میگه که یکی کشته میشه اینجا، یکی گلوله رو شلیک میکنه زودتر، یکی کشته میشه اینجا. حالا فرق نداره هر طرف که باشه. اصلا در واقع در بازیایی که تعارضای اجتماعی این روزهای ایران هستش، درش این که هر دو طرف بتونن زنده بمونن وجود نداره. من نمیگم برنده بشن، میگم زنده بمونن. این گروه میخواد اون گروه رو بریزه در اقیانوس آرام، اون گروه میخواد اون گروه رو بریزه در اقیانوس اطلس. یعنی شانسی برای بقای دیگری باقی نمیمونه. اینجا اونجاییه که تا بن دندان آدما با همدیگه میجنگن، زخمی میکنن، همدیگه رو از بین میبرن. چرا؟ چون بلد نیستن با هم حرف بزنن، بلد نیستن با همدیگه بشینن یه شیرینی بخورن، یه چایی بخورن، حتی اگر در واقع در تعارض کامل با هم دیگه هستن. بالاخره ما باید بشینیم حرف بزنیم دیگه. این گفتگو خیلی فرهنگ جالبیه که امیدوارم در ایران توسعه بیشتری پیدا کنه. منم خیلی امیدوارم. یه نکته اشاره داشتی که مخاطب باید به میزبان اعتماد کنه و اون میزان جدیتی رو که برای مهمان قائله برای میزبان هم قائل بشه. چه کار میشه کرد برای اینکه این اتفاق بیفته؟ تجربه های قابل اعتنا اعتماد سازه. از طرف دیگه رشد و توسعه پادکستایی که درش آدمایی که گفتگو کنندن، آدمهای مؤلف هستن، اون میتونه در واقع این تغییره رو ایجاد بکنه. یعنی چی؟ من سال 82 اومدم جلوی دوربین تلویزیون و کار اصلی اجرا رو بعد از برنامه‌های کودک که خیلی سال قبلش داشتم دنبال کردم. سال 82 وقتی اومدم جلوی دوربین نشستم، من خب تجربه زیادی نداشتم، ولی احتمالاً میتونستم سوالهای درست و دقیقی بپرسم. چرا؟ چون که سالها به عنوان کارگردان داشتم کار میکردم و سالها وسط گفتگو به خودم میگفتم چرا اینو نپرسید؟ الان باید اینو بپرسید. چرا این ریاکشن رو نشون ندادش؟ و همش در واقع خودم میخوردم که چرا مجریان متعدد و درجه یکی که باشون کار میکنم اینجاش چرا درست نیست. آخرین بار در واقع سر مصاحبه علیزیا با شهرام شب‌پره به خودم گفتم الان این سوالو چرا نمیپرسه؟ یه جایی هست که تو یه گفتگو کننده رو خیلی تحسین میکنی و میگی که آفرین، من اینو میخواستم، اینو میخوام بدونم. ولی یه جایی هستش که ته دلت میگی که سوزوند، فرصت سوزی کرد. آره این فرصت از دست رفت. حالا میگم علیزیا چون تو کارت صدا راجع بهش صحبت کردیم، گوشش احتمالاً میخوره که پشت سرش صحبت میکنیم، ولی مسئله سر اینه که هر گفتگو کننده‌ای عین یک سرآشپز میمونه. مزه غذاش با مزه غذای دیگری فرق میکنه. مدل در واقع کات کردن و کوچیک کردن و بریدن مثلا عناصر یک سالاد برای یک آشپز با یه آشپز دیگه فرق میکنه. بعضی از مثلا الان تازگی دیدی که سالاد یه دفعه یه کاهوی گنده میذارن جلو، یه سوسی هم روش ریختن، میگن این نسل جدید سالاد هستش. این حرفا. این یه مدل سالاد شیرازیه که همه در واقع عناصرش انگار یه ربات در واقع نصفش کرده. یه مدل هم شلختش هستش که حتما هم دیدیم. پس در هر سرآشپزی یه دست فرمونی داره، یک دست به چاقویی داره، یک دست چاقو یعنی رد چاقویی از خودش به جا میذاره. گفتگو کننده ها مصاحبه گرام همینطور هستن به نظر من. یعنی هر کسی روش خاص خودش رو داره، ولی میتونم بگم که خیلی وقتا همونقدر که مثلا بعضیا سهل انگارانه یا دم دستی آشپزی میکنن، بعضی از گفتگو کننده هم همون جوری هستن. یعنی خالی و ذهن و بدون آمادگی، بدون شناخت از فرد میان. یه دفعه شما مثلا آقای مثلا فرض بکنید محمود دولت آبادی رو میارین، بهشون میگید که خب استاد خیلی خوشحال میشیم که در ابتدای گفتگو خودتون رو معرفی کنید. محمود دولت آبادی ازش میخوای خودش رو معرفی کنه، اونم میگه که خب برید ویکی‌پدیا رو سرچ کنید. نه یعنی ولی پیش خودش اونجا در واقع گفتگو شونده عیار گفتگو کننده رو در میابه، میفهمه که طرف منو نمیشناسه، پس نشسته با من راجع به چی صحبت میکنه، یا دیتای غلطی در واقع از اون فرد وجود داره. خصوصا تو گفتگوی سخت با آدم‌هایی که خیلی آدمای صاحب نامی هستن این اتفاق رخ میده که اون شما رو سر کار میذاره. و من دیدم که چطور در واقع یه اظهار نظری ازش رو میگید که شما اینطوری فکر میکنید، میگه کی گفته من اینطوری فکر میکنم، و شما هیچی ندارید بگید. به خاطر چی؟ به خاطر که قبلش نرفتید مطالعه کافی بکنید درباره کسی که دارید باش گفتگو میکنید. من اینا رو وام میگیرم از
استاد فریدون صدیقی که استاد تکنیک‌های مصاحبه هستن و امیدوارم که همیشه تندرست باشن و خیلی از ژورنالیست‌ها و روزنامه‌نگارا و اینها به نوعی از ایشون یاد گرفتن و آموختن که چطور مصاحبه بکنن و چه نکاتی رو حواسشون باشه. شناخت از مصاحبه شونده یک بخش قضیه است. همونطور که در ابتدای صحبتم گفتم، اون یخشکنی گفتگو هم یه بخشی از این ماجرا هستش. ما مثلا توی پادکست هشتگ بازنشستگی این فضای یخشکنیه از اونجایی شروع میشه چون اسمش هشتگ بازنشستگیه. راجع به مفهوم بازنشستگی با افراد صحبت میکنیم که خوششون نمیاد بگن من بازنشسته هستم، یا تو رختکن بازنده هم همینطور، یا جاهای مختلف. فرآیند در واقع آماده سازی، ورز دادن خمیری که قرار بره داخل تنور که بشه نون، قبلش اتفاق میفته. خیلی وقتا سری میام میگن بشینیم شروع کنیم فلان بکنیم اینا. قبل از همین گفتگویی که الان من و تو شروع بکنیم، ما یک ساعت 2 ساعتی داشتیم راجع به چیزهای غیر از گفتگو صحبت میکردیم. این رابطه بین من و تو، رابطه من با محیط رو در واقع فراهم میکنه. این چیزی که خیلی از گفتگو کننده‌ها توجهی بهش نمیکنن. یعنی طرف میاد سریع میخوان بچسبونن میکروفون یقه‌ای رو، نمیدونم آقا فاصله بگیر، بیا نزدیک، بیا دور، اینا همه باعث میشه که اون فرد بترسه. نه اینکه بترسه، گاردش باز نباشه برای اینکه گفتگو باهاش انجام بشه. پس نتیجه شناخت از گفتگو شونده و بعد در این حال ایجاد فضایی از گفتگو که بتونه به نوعی فاصله رو کم بکنه. این دوتا کاریه که به نظر من یک مصاحبه‌گر باید انجام بده و از همه شاید کمتر ما بهش توجه میکنیم و نادیده میگیریم، ولی خیلی به نظر من مهمه، اینه که پاره نکردن گفتگوه. یه چیزی که الان من میگم، الان اگر شما کات بدید بگید دوباره بگو، من تقریبا نمیتونم دوباره بگم. نه من، همه کسایی که نشستن یه دفعه وسط یه اوج یه اتفاقی که داره وسط یک مصاحبه، یک کشفی رو تو داری راجع به من میکنی و مخاطب داره انجام میده، یه دفعه یه تقی، یه صدا بردار میگه آقا فاصلت از میکروفون دور شد دوباره بگیرید، یا ببخشید دوربین اون باتریش رفت. همه اینا رو من دیدم. گفتگو رو پاره میکنه. شما فکر کنید که مثلا برمیگردید به گفتگو، اون آدم میگه باشه اینا، دیگه ازش اون زایندگی به وجود نمیادش. بنابراین گروه فنی حرفه‌ای که بتونن کار رو درست انجام بدن، یک بخش ندیده گرفته شده در اغلب در واقع کارهای هم تلویزیونی هم در کارهای ویدیویی که ما شاهد هستیم. فکر کنن گفتگو رو میشه دوباره تکرار کرد. مگه فیلم سینمایی که بشه گفتگو رو تکرار کرد؟ دیگه اون حسه در نمیاد از اون آدم. من وسط یک کشفم، مصاحبه و گفتگویی که داره در یک گفتگوی ویدیویی رخ میده، پیوسته در واقع درش داره کشفای اتفاق میفته. عین یه اسپاتلایت هستش. گفتگو کننده نور رو داره میچرخونه، میندازه روی این نقطه، حالا میاره میذاره این نقطه و سعی میکنه وجوه مختلف یک مسئله رو ارزیابی کردن. شما چطوری میتونید در واقع با دوربینای نامیزون، وسایل فنی درست چیده نشده، بخواید در واقع یک گفتگوی درست رو در بیارید، ضبط بکنید؟ فضای آرام محیط گفتگو به سمت دیگه این ماجراست که همه اینا انقدر جزئیات هستش و اینا ممکنه که یکی بگه که بابا ما رفتیم گرفتیم خیلی هم خوب در اومد. بله تصادفی ممکنه که خیلی خوب در بیاد، ولی اگه قرار باشه که یک کاری رو تکرار بکنید همیشه موفق باشید، روش‌های خودشو داره دیگه. درست. تو صحبتات اشاره داشتی به اینکه وقتی تکرار اتفاق میفته، خود مخاطب شناختش از میزبان هم بیشتر میشه، میتونه بهش اعتماد کنه. من یه جور دیگه داشتم بهش فکر می‌کردم. حالا اسمم بردیم از خدافظ آفریقا، خب پروژه خیلی خاصیه دیگه با اون میزبانی که متاسفانه حذف شد. شما اگر میومدید، ایشون خداحافظی کردن و ما رو ترک کردن، ما از دستشون دادیم. من مخاطب و من برنامه‌ساز میدونم. دقیقاً میخوام بگم که اگر شما قبلش اومده بودید پروموت کرده بودید که میزبان چنین پیشینه‌ای داره، انقدر آدم تاثیرگذاری مهمی، فکر میکرد به اون نقطه میرسید دیگه. ما تعداد انگشت شماری مثل استاد میر فخرایی رو در تاریخ رسانه‌گری ایران داریم. اگه کسی ایشون رو دقیق نمیشناسه و حتی ممکنه نشناسه، به نظرش بیاد که این آدم چرا داره در واقع اینقدر بی‌محابا سوال میپرسه، اسمشون رو نره سرچ بکنه، خب این بی‌دقتی من مخاطب دیگه. من به عنوان مخاطبم سهمی دارم برای اینکه در واقع یه محصولی رو میبینم، درسته محصولی داره رایگان به دست من میرسه و قواعد دموکراتیک و آزادی بیان میگه که من هر چی دلم بخواد راجبش باید بگم، ولی درسته که یه حرفیه که یه نفر داره آزادانه میگه، ولی چقدر در واقع اعتبار پیدا میکنه. ما داریم راجب چه کسی صحبت کنیم؟ من وکیل مدافع مصاحبه‌گرها یا اساتید در واقع ژورنالیست نیستم، فقط خودمو میذارم جای
اون کسی که داره تماشا میکنه، اون کسی که دارن تماشا میکنن میتونن مثلا آقای دیوید اتنبرو رو ببینن، بگن که چرا این اینجوری صحبت میکنه. آقا یه نفر نبود با فن بیان بهتر، به خاطر که آقای اتنبرو به خاطر فاصله دندوناشون و فلان این حرفا در جوونی خودشون که رفته بودن BBC دچار مسئله شده بودن، یه چالشی داشتن این حرفا یا یه جور توک زبونی و اینها صحبت میکنن. ولی گذشت زمان نشون داده که و اون هوشمندی BBC و مخاطبایی که وجود داشتن نشون داده که آقای اتنبرو یه دونه است در تاریخ رسانه‌گری مستندسازی، واقعا یه دونه است. الان امسال 100 ساله بشن، اردیبهشت ماه 100 ساله میشه دیوید اتنبرو، ولی هنوز داره وایس اوور مستندهای BBC رو میگه. آره این آدم در واقع نشون داده که چقدر تفاوتش و چقدر استثنایی بودنش اون رو یگانه کرده. ما مانندهاش رو داریم دیگه، مانندهایی که دارن و من باید هوشیار باشم که هر چیزی به دهنم اومد یا هر چیزی به فکرم اومد و خیلی راحت و برنده و گزنده بیان نکنم، چون آدم ممکنه که بگه که چه کاریه، خداحافظ من رفتم. کاملا متوجهم، حقم بهشون میدم. آره یا آدمی که تصور کن مثلا 50 سال 60 سال و میگه 3 برابر سن کسی که داره میاد نقد از دید خودش ولی کامنت منفی و فوش گذاشتنه. من حق میدم که کامنت بزنم، ولی بد و بیرا گفتن و گزنده گفتن ما خودمون هفته ای نیست که 7-8 تا همیشه هممون آره من خودم همینطور، یعنی میگم میپره وسط صحبت ها. ببین نگاه کن، مسئله اینه که این حرف رو مثلا راجع به آقای عنایت فانی در BBC فارسی میزدن، راجع به خانم قاضی زاده میزدن و میزنن هنوزم، در واقع هر جای گفتگو اتفاق میفته میگن چرا نمیذاری طرف حرفشو بزنه. آقا این طرف به عنوان گفتگو کننده آدمیه که با احتیاط کامل میره تو صحبت طرف مقابل، نمیخواد غذاش بد بشه دیگه. یه آشپزه، یه سرآشپزه، واژه آشپزم درست، سرآشپزی که داره یه تألیفی رو انجام میده، یک سر در واقع این خلق اثر هستش، میخواد بیاد کار خودش خراب بکنه یا میخواد خودنمایی کنه؟ ابداً، داره در واقع سعی میکنه مسیر گفتگو رو درست پیش ببره و هدایت بکنه. ما توی برنامه‌های گفتگو پایه شخصیتی به نام کارگردان محتوایی خیلی نداریم یا کارگردان هنری، کارگردان تلویزیونی است. کارگردان اصلی در صحنه مصاحبه خود مصاحبه کننده است، بنابراین داره یه دیزاین میکنه، هر لحظه ممکنه که کارش رو تغییر بده. آقای مایک والاس با آقای محمود احمدی نژاد داشت مصاحبه میکرد، خب طبیعتا باید اون حالت بی‌طرفی خودش رو نشون بده، همه این کارا رو نشون بده، ولی از لحظه از ثانیه‌های پایانی مصاحبه خودش استفاده کرد و وقتی که در واقع این دفتر دستکش دستش بود، توی وقتی تشکر کردش و اینها، اینو پرت کرد زمین. از اون 3 ثانیه استفاده کرد برای اینکه اون مسیج اصلیش خودشو که بابا من پکیدم در گفتگو با این آدمی که نمیشه باش گفتگو کرد یا چالش برانگیزه یا هر چیزی که هست. ببینید یعنی یه استاد در واقع ژورنالیسم از ثانیه‌های در واقع کار خودش استفاده میکنه برای اینکه مسیجش یا اون پیام خودش رو به مخاطبش بده که من چطوری فکر میکنم، من کدوم طرفیم. هی سعی میکنه بی‌طرفی خودش رو حفظ کنه، اینه یه بند باز در واقع جلو میره، تو نمیتونی متوجه بشی و بعد یه جایی ولی نشون میده که بابا این کش منو. یه استاد در واقع مصاحبه، یه پیرمرد نشسته جلوی آقای در واقع رئیس جمهور سابق ایران داره صحبت میکنه، یه دفعه میگه بابا این نمیشه حرف زد. یعنی اون 3 ثانیه آخر بود که به نظر من خیلی سرنوشت ساز بودش توی اون مصاحبه. تو خود تجربه استراتژیک این مدلی داشتی که بیای حتی شده با یک رفتاری مسیر رو عوض کنی، بچرخونی، یا طرف مثلا با گارد بالا بوده بری جلو گاردش رو بشکنی بیاریش همسطش کنی؟ چون اتفاق میفته دیگه. خیلی از مهمون ها میان با جملات آماده، جملات نمایشی، حتی دنبال اینن که تو فلان سوال رو که میپرسی جواب خاصی که خودشون تو ذهنشون دارن رو بگنجونن تو صحبت که اصلا کاملا بی ربطه. تو این موقعیت چی کار میکنی؟ تو این موقعیت راستشو بخواین قبلش خودم رو آماده میکنم، تمرکزم رو سعی میکنم که از دست ندم. و این اتفاق مثلا در دورانی که در تلویزیون بودم 1-2 بار پیش اومده بودش که مثلا با یه مقام مسئولی میخواستم صحبت بکنم، مصاحبهش رو دیده بودم با دیگر همکار خودم و دیده بودم که چقدر هتاکانه صحبت میکنه. یکی از در واقع رؤسای یکی از سازمان‌های مهم کشور و معاون رئیس جمهور وقت بود که خیلی هتاکانه با همه برخورد میکرد. با یکی از مصاحبهش تو شبکه خبر دیده بودم که چنان حمله‌های
ناجوری به مصاحبه کننده میکردش که یه خورده از ادبم دور بود، ولی ظاهرا مثل این که از همه امتیازشون استفاده میکردم. من تنها کاری که کردم خودم مجهز کردم به انبوه داده هایی که از قبل فیش برداری شده بودش، یعنی شناختتو کامل‌تر کردی که جوابتون بدی، نه اینکه جواب بدم، بتونم پرسش دقیق بپرسم، نتونه با هر جوابی در واقع اون فرد این مسیر گفتگو رو بخواد تغییر بده. در واقع فردی که داریم راجع بهش صحبت می‌کنیم اومد شروع کرد شلوغ کردن تو استودیو که چرا صندلیم اینطوریه، چرا فلان و این حرفا. خب من تا اون موقع که در واقع بخواد تیتراژ برنامه پخشه که به نوعی ما رو آنتن باشیم، برنامه زنده بوده، برنامه زنده بود و من کار زیادی از دستم بر نمیومد، فقط می‌خواستم این خانم قهر نکنه بره یه دفعه قبل برنامه. برای تا قبلش گفتم هر چی شما بگین بله فلان این حرفا. حتی در واقع کاغذ سوال دادم به من، گفتم خیلی ممنون، گذاشتم کنارم. کاری که اتفاقا خیلی وقتا رخ میده که مدیرای روابط عمومی به شما سوال میدن، نمیدونم فکر کنن که شما عقلتون کمه، یا شاید نمیدونم چطوری فکر میکنن که فکر کنن شما سوال اونا رو مطرح میکنید وقتی یه مصاحبه است، که البته این همون سنتاییه که باز در صدا و سیما شکل گرفته که یه مقام مسئولی میاد روابط عمومی سوالا رو میده به یه مصاحبه کننده، در واقع مجری گوینده است به قول معروف. حالا اون حرف زشتی که میزنن میگن پای میکروفون، در حد پای میکروفون داره، هر کس دیگه‌ای هم جاش باشه میتونه اون کار رو انجام بده. و در واقع این خانم به محضی که تیتراژ پخش شد که من مطمئن بودم که دیگه نمیتونه صندلیش رو ترک بکنه، شروع کردم فیشای خودم رو روی میزم چیدن و وقتی ایشون اینو دید به نفر همکار خودش که اومده بود گفتش که اوه این خیلی پدر سوخته است. و تا قبل برنامه من پدر سوخته به من میگن و من سلام دادم به مخاطب و شروع شدش و راستشو بخواید اون گفتگویی که از هیجان انگیزترین مصاحبه‌ای بود که من داشتم. یادمه که مثلا پرسیدم که چرا توی پارک پردیسان سیرک خلیل عقابو برگزار کردید که توی جایی که پارکی که سازمان محیط زیسته شما سیرک آوردید گذاشتید. گفتش که ایشون برای اینکه مردم بیشتر آشنا شن با طبیعت. گفتم آخه سیرک حیوانات که نماد آزار حیوانات توی دنیا هم در واقع خیلی توجه خوبی بهش نمیشه، حتی ردش میکنن. چرا سازمان محیط زیست اجازه داده که این بیاد تو چیز؟ گفت خب برای اینکه ادب از کی آموختین؟ بعد من گفت سوال پرسیدم، گفتم از سازمان محیط زیست. و در مورد گروگانگیری هم سوال کردی ازشون؟ نه اشتباه میکنی، راجع به خانم ابتکار نبودن ایشون، یکی دیگه از رؤسای سازمان محیط زیست بودن که در زمانی تصدی داشتن و سیرک آورده بودن وسط پارک پردیسان. این اطلاعات من بود که رفته بودم به دست آورده بودم که چرا باید سیرکو بیاریم داخل پارک که به نوعی تابلوی سازمان حفاظت محیط زیست هست. و این مطالعه قبلش یا اینکه مثلا در فلان جا فلان چیز رو فلان فرد گفته، فلان جاده داره کشیده میشه، آیا این به مفهوم توسعه پایدار هست یا نه، اینا رو تو باید بری مطالعه کنی، درباره اون فرد ببینی، شخصیتش رو سعی کنی بشناسی. اینا همه کمک میکنه که نتیجه مصاحبه مطلوب تر باشه. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه یادمون نره این یه گیمه، یعنی مصاحبه و برنامه‌های گفتگو محور یک برنامه ساز باید بدونه که یه گیمه، یه بازیه و باید مخاطب سرگرم بشه. بنابراین مصاحبه بورینگی که توش یکی حرف طولانی میزنه یکی حرف کمتر میزنه، پینگ پونگی اتفاق نمیفته، خیلی هیجانی برای مخاطب نداره دیگه، تعارضی نداره که همیشه تضاداست که شنیدن و دیدنش جالبه. تو مشکی پوشیدی من سفید پوشیدم، تو ممکنه که از یه ناحیه وارد گفتگو بشی من از یه ناحیه دیگه، تو ممکنه یک تک مضرابی بزنی یک شوخی با من بکنی من اون رو بگیرم دوباره یک شوخی دیگه برگردونم. ولی اگه تو شوخی با من بکنی به عنوان مصاحبه کننده، من شوخی تو برام برخورنده باشه، وارد لایه بنبست گفتگو میشین دیگه، کار برای تو سخته. مخاطب میگه این چرا جواب دیگه نمیده. اونجاییه که تو وقتی از من میپرسی که نظر راجع به مصاحبه فلان چی هستش، من میگم که خوبه، جواب یک کلمه. آره. چقدر این کار رو تکنیکال میدونی؟ چون الان خیلی مخصوصا تو خارج از ایران خیلی تکنیک‌های مختلف مثلا وجود داره. برای مثال یکی از چیزایی که برای جدی‌تر گرفتن مصاحبه کننده به عنوان یه تکنیک استفاده میکنن اینه که دیدگاه بالا به پایین داشته باشه. نمیدونم دقت کردی یا نه، یه سری از مصاحبه کننده ها هستن که میاد مهمون رو حتی شروع میکنه در طول گفتگو به صورت نرم تحقیر کردن، یک جاهایی کاملا داره مدیریتش میکنه، یعنی اون کار ژورنالیستی که یاد گرفته که چطوری بتونه یه سری صحبت‌ها رو بکشه داره تو گفتگو اعمال میکنه
و مخاطبم وقتی داره اون رو میبینه مشتاق میشه و متوجه میشه که این از مهمونش سرتره، من باید اینو دنبال کنم. تکنیک‌های مختلف زیادی داریم. چقدر اصلا این کارو تکنیکال داری میبینی؟ ببین تو صحبتات اشاره داشتی که شناخت عمیق و جدی باید وجود داشته باشه، در لحظه حضور داشته باشه، کاملا استراتژیک به مسئله نگاه کنه، آدم کنجکاوی باشه که بتونه تو گفتگو سوالات بهتری در بیاره، موضوعات جدیدتری رو کشف کنه. از اونور جدا از این که با خود مهمان داره رابطه رو میسازه، یخشکنی اتفاق میفته، بتونه با مخاطب هم یک ارتباطی رو در طول زمان بسازه که مخاطب قبولش کنه، بپذیرش. تکنیکال آیا هست یا حتما نیست؟ تکنیکاله، یعنی شکی در این نیستش که اصول مشخصی برای مصاحبه وجود داره، کاملا تکنیکاله. اصلا ما درس تکنیک های مصاحبه داریم که درس داده میشه در فضای آکادمیک، درس داده میشه که چطور شما مصاحبه باید بکنید، مصاحبه خطی و غیر خطی چیه، سوالهای اولیه و ثانویه چیه. اینا همه در واقع یک متد مشخصی داره، ولی اول و آخر توانمندی مصاحبه کننده است که اون به نوعی اون جنم شخصیشه، تخصصشه، تجربهشه که نشون میده. موقعی که بهزاد عمرانی اومد توی کوزی کورنر تو باش گفتگو کردی، بعدش ما همدیگر دیدیم، گفت رفته بودم کوزی کورنر، گفت چطور بوده اینا، گفت منو میشناخت. اولین جمله‌ای که در واقع مصاحبه شونده از تو به یاد می آورد اینه که منو میشناخت. یعنی چی؟ یعنی که حسین نصیری جدای از در واقع توانمندی‌های ارتباطی عادیش که فردا میتونه دعوت کنه روی این صندلی بیاره بشونه پشت این میز، جدای از همه اینا منو میشناسه و این اصلاً چیز کمی نیست. من این رو ممکنه خیلی حرف بدیهی باشه، مصاحبه کننده و مصاحبه شونده رو بشناسه، ولی من در اغلب مصاحبه‌ها میبینم که مصاحبه کننده مصاحبه شونده رو نمیشناسه، تاریخش رو نمیدونه. نمونه حی حاضرش گفتگوی علی ضیا با شهرام شب‌پره است. کاملا مشخصه که علی ضیا شهرام شب‌پره رو به درستی و به خوبی نمیشناسه. فقط یه جایی گیر میکنه، یه جایی جا میمونه و این گرفتاری برای مصاحبه کننده ایجاد میکنه. گرچه با تمام در واقع این ویژگی‌هایی که وجود داره، من مصاحبه علی ضیا رو طرفدارش بودم با شهرام شب‌پره. به نظرم خیلی اتفاق جالب توجهی در تاریخ گفتگوهای رسانه‌ای ایران هستش در فضای غیر رسمی مصاحبه‌های تلویزیونی. به خاطر همینه که من میگم که حیف شد کاش فرزاد حسنی با شهرام شب‌پره صحبت می‌کرد. من ندید به شما میگم که اگر فرزاد حسنی به جای علی ضیا بود، با حتی خالی و ذهن‌ترین حالتی که بره سر صحنه، خیلی گفتگوی پر دیتا تری به وجود می‌آمد. چرا؟ چون فرزاد حسنی حافظه خیلی قوی داره. حالا من کاری ندارم که یه عده‌ای یا از فرزاد حسنی خیلی متنفرن یا یه عده‌ای از فرزاد حسنی خیلی خوششون میاد و عاشق و شیفتش هستن. من این به این سعی می‌کنم قرار بگیرم به عنوان یه مخاطب حرفه‌ای تلویزیون. فرزاد حسنی حافظه خوبی داره، تمرکز لازمو داره، دایره لغات وسیعی داره و از همه مهمتر میتونه سوال پاکیزه بپرسه. سوال پاکیزه یعنی آن کادر، کوتاه، دقیق، و بعد سوالای ثانویه یه دفعه میتونه اون وسط یه تاریخچه‌ای رو از در واقع شهرام شب‌پره بگه در گفتگوی با مثلا شهرام شب‌پره که برمیگرده به رابطه شخصی و خصوصی اون مثلا با شهبال یا رابطه شخصی و خصوصی اون با یک نفر دیگه، به جایی میره که میشناسه، تحقیقات کاملی انجام میده. که یه ژورنالیست، گفتگو کننده باید پیوسته در حال خوندن و مطالعه کردن و دیدن باشه. فرزاد حسنی حافظش خوبه، تمرکزش خوبه و بعد در عین حال یه آدم هوشیاریه که همیشه در حال دریافت داد و اطلاعاته. حاضر جوابیش هم خوبه به نظرت؟ حاضر جوابیش خوبه. من برام راستش بخوای جلوی دوربینش هیجان انگیز نیست. در دنیای دوستی و ارتباطات بیرونی به نظر من یه خورده مهربان‌تره تا جلوی دوربین وقتی که پشت میکروفون میشینه. قبول دارم مثلا که کلا به عنوان گفتگو کننده حاضر جوابی خوبه یا بده؟ حاضر جوابی خوبه یا بده؟ من فکر کنم که حاضر جوابی به معنی داشتن ناخودآگاه کم تعصبه. ناخودآگاه کم تعصب اجازه میده که به جایی که تو عصبانیش محیط رو ترک بکنی، وایسی با یه کلمه در واقع پاسخ بدی که یه خورده هم طنز داره هم تندی داره. و اگر اینا رو در نظر بگیریم، این یه بخش از انعطاف آدم هست. چون تو به یه نفر وقتی که یه تیکه رو بندازی حاضر جواب نباشه، چه اتفاقی میفته؟ حاضر جواب نباشه میره عقب، حاضر جواب نباشه محیط رو ترک میکنه، حاضر جواب نباشه بحث رو عوض میکنه. آدم حاضر جواب به نظر من منعطف در گفتگو. ولی حالا اونایی که زیادی در واقع افراط میکنن در حاضر جوابی اینها،
من خب خیلی اونا رو برام قابل قبول نیست، به خاطر اینکه ارتباط رو میبرن. ما داریم راجع به گفتگو صحبت میکنیم به عنوان ابزار ارتباط. هر آنچه که گفتگو رو ببره به نظر من خسرانه و خسارته به یک گفتگو. آخه یه اتفاقی داره میفته، یه ژانر جدیدی داره این وسط باز میشه که تمرکز روی موضوعات روی موضوعاتیه که خیلی توی جامعه جا افتاده و یک سری از میزبان‌ها دارن میرن سمت مدل گفتگویی از جنس هارد تاک که داغش کنن. میدونی منظورم چیه؟ یا موضوعی یا توی مدل پینگ پونگی که اتفاق میفته. چرا؟ چون مخاطب همونطور که اشاره داشتی داره سرگرم میشه. وقتی میبینه گفتگویی از یه حدی بالاتر داره میره شدتش، حتی بی احترامی اتفاق میفته، خوشش میاد. یک سری از اونور دارن میپرستن این مدلو، دارن تشویق میکنن، یه سری ضدشن که هر دو به نفع تولید کننده محتواست. چرا؟ چون تو بخش کامنت ها یک سری دارن تشویق میکنن، یک سری هم دارن فحش و دریوری میدن و این باعث میشه توجه بیشتری جلب کنه. آره، ولی حسین من فاصله بین هارد تاک و هارد تاک دارم. هارد تاک یعنی خاره. یه هارد تاک یعنی گفتگویی که همون چیزی که داریم میگیم یه یه دیگ در حال جوششه، تو نمیدونی که حباب بعدی کجا روی دیگ در واقع خودش نشون میده. من عاشق در واقع این مصاحبه هستم، مصاحبه‌ای که در هارد تاک به معنای حتی که بی ادبی که نیستش که یا همدیگه رو گاز که نمیگیرن که آدما، که هارد تاک یعنی که شما یه گفتگویی رو ترتیب میدید که بر مبنای دانش گفتگو کننده از گفتگو شونده است. یعنی نظر شخصیشو نمیگه. جیم کری برمیگرده میگه که من مخالف این دیدگاه سیاسی فلان هستم، میگه که ولی تو سالها قبل در واقع تو کمپین انتخاباتی فلان رئیس جمهور بودی. این نشون دهنده اطلاعات در واقع گفتگو شونده مصاحبه کننده از جیم کری هستش. خب جیم کری نمیتونه بگه نه من اینطوری، خیلی وقتا بگه به نظر من اینطوریه. یه سوال خیلی مشخصی وجود داره، من مگه نشستم نظر مصاحبه کننده با جیم کری رو بشنوم؟ نظرهای جیم کری اول از همه برام مهمه. حتی در واقع اگر اینور اپرا وینفری باشه، نظرات خانم وینفری هم برام مهم هستش، ولی اول در واقع مهمانش، اونی که داره مصاحبه میشه، شخصیت اصلی اون اینوریه هستش، اونی که داره باش مصاحبه میشه. این موضوع در واقع همیشه حتی تو در مورد مثلا لترمن هم این دیدگاه داری؟ آره، به خاطر چرا لترمن اینطور یه خورده با احتیاط میگم نه، به خاطر اینکه من دوست دارم بدونم، همینطوریش هم دوست دارم بدونم که ایشون نظرش چی هستش راجع به این مفهوم عمومی اجتماعی یا مسئله‌ای که داره راجعش صحبت میشه. مهمانش هم مهمه. وقتی این دوتا به هم میرسه که دیگه من دوست دارم هر دو نظر رو با هم دیگه. به خاطر چی این دوست دارم حرف ایشون هم بشنوم؟ یکی اینکه سابقه اون فرد رو میدونم، دو اینکه نکته خیلی اساسی وجود داره، اون آدم به قاعدش حرف میزنه. حالا چرا راه دور بریم؟ آقای داریوش کریم مثلا در برنامه پرگار چطور در واقع میاد نظر شخصی خودشون رو میگن یا دیدگاهشون رو میگن، واژه‌های نرمی رو به کار میبرم، به نظر میرسد، یا این گمان هم وجود داره. میدونی واژه‌ایه که نمیگه من فکر میکنم اینطوری، نه من با شما مخالفم. ببخشید، یه مصاحبه کننده میتونه به کسی که باش داره صحبت میکنه بگه من با شما مخالفم. خب مخاطب میگه که باش، نمیخوام اصلا حرف تو رو بشنوم، میخوام حرف اون یکی رو بشنوم. خب الان یه اتفاق دیگه‌ای داره میفته دیگه، به خاطر اینکه شبکه‌های اجتماعی امکان وایرال شدن محتوایی که از این جنس باشه، چکشی باشه، یه حرف حاشیه‌ای، یه حرف داغ توش زده بشه بالاتره. حتی میزبان‌هایی وجود دارن که میان با سناریو عمدن یه تیکه‌هایی رو توی گفتگوشون میذارن، از اونور حتی ممکنه با مهمان هم سینک کرده باشن، هماهنگ کرده باشن که مهمان هم یک جواب آتیشی این مدل داشته باشه. چون از قبل از اینکه منتشر بشه دارم به این فکر میکنم ما چه کار کنیم توی توزیع محتوامون احتمال وایرال شدن گفتگوی بالاتر بره. تیم نویسنده ها دارن کمک میکنن توی این بخش. خودت دیگه میدونی پشت صحنه چه اتفاقاتی داره میفته. حسین، ولی یه سوالی اجازه بده ازت بپرسم. تو به عنوان کسی که سالها برنامه‌ای رو ساختی که گفتگو درش حاکم هست، یا گفتگوهای خیلی حرفه‌ای رو همیشه دنبال کردی، آیا ماندگاره؟ نه چون سفارشیه تمامش. یک دفعه میاد یه چیزی خبرساز میشه، سر صدا پا میکنه، تموم میشه. من میخوام برگردم اینور که مثلا پیش آمده در برخی از گفتگوها رو شما دعوت میشید که برید اون مصاحبه رو انجام بدید. مثلا فرض بکنید با مدیر عامل دیجیکالا شما میرید مصاحبه میکنید درباره گزارش عملکرد سالانه‌شون، گزارشی که سالانه بیرون میدن. سوال اینه که من الان دارم دعوت میشم برای اون مصاحبه،
به عنوان یه ژورنالیست. آیا من در واقع در خدمت اون سازمان، اون دیجیکالا یا هر جایی که در واقع دعوت شدم هستم؟ این بستگی به شخص تو داره که بخوای چجوری این رو ببینی. خب چون یک سری آدم‌ها خودشون رو در خدمت اون قضیه می‌بینن، یک سری آدم‌هایی که حرفه‌ای‌ترن میگن نه، من همین هویت واحد رو دارم، با همین هویت میرم تو ستاپ جدید و گفتگوی جدید حاضر میشم. مسئله سر اینه که اگر سوالا رو به من بدن، اگر در واقع سفارشی من رفتار بکنم، اون گفتگو دیگه برای کسی دیدنی نیست. یعنی گفتگوی سفارشی مدیر عامل دیجیکالا با من، اگر که سوالا رو به من بدن، به چه دردی میخوره؟ مدیر پیاری که داره این گفتگو رو طراحی میکنه فقط میخواد چک لیست انجام شدنش رو بزنه. این اون جاییه که سازمانه هیچ نتیجه نمیگیره دیگه. من حالا کجا میرم؟ جایی که به من این امکانو بدن، به من میگن که بیا در این فریم گزارش سالانه مصاحبه کن با مدیر عامل دیجیکالا. من سوالهای خودم رو میپرسم. درسته دارم در واقع دستمزد میگیرم برای یه کاری که سفارشیه، ولی به معنی نیستش که من کار حرفه‌ای خودم انجام ندم. اتفاقا به سراغ من اومدن برای اینکه من برم همون سوالهای جدی و حتی برنده‌ای که ممکنه در یک گفتگوی بیرون از در واقع اون فضا انجام بشه رو بپرسم. بنابراین من فکر می‌کنم که خیلی همه چیز بستگی داره به اینکه شما اول مساحت، اون جغرافیای مصاحبه خودتون رو به عنوان مصاحبه کننده بشناسید که من دارم در چه حریمیه. حتی اگه گفتگوی سفارشی هم هست، به من گفتن باید این گفتگو انجام بشه، من در محدوده خودم در واقع اون مصاحبه رو انجام میدم. و بعد از همه مهمتر این اعتماد رو با شخصی که روبروم هستش میسازم که ما داریم یک مصاحبه‌ای درست میکنیم که آدما باید ببینن. اگه نبیننش ما باختیم. بنابراین اجازه میگیرم از اون فرد که نه اینکه بی‌محابا اهانت کنم و سوال بپرسم، ترجیح میدم که در واقع با همدیگه قرارداد مشخص داشته باشیم که من دشمنش نیستم. یعنی من نیومدم اون رو مثلا گوشه رینگ با مشت و لگد در واقع بخوام از پا در بیارم. این اطمینانه رو میدم. هر جایی در هر نوع گفتگویی دیدید که اسمشو گذاشتن هارد تاک یا هر چیزی که دارن، مصاحبه شونده رو له میکنن اون پشت، من به نظر میاد که هم از اخلاق دور هستش، اخلاق حرفه‌ای دوره، همین که من اصلا هیچ کردیتی به مصاحبه کننده برای همچین مصاحبه نمیدم. میگم بهترین واژه رو براش استفاده کردی دیگه، به جای هارد تاک گفتی هارد تاکه. آره دیگه، دقیقاً یعنی صرفا بعدش باید طرف بره آمپول بزنه خوب شه. تو چقدر سفارشی بودن ماجرا رو تو واقعی بودن موثر میدونی؟ همیشه میتونه لطمه بزنه. خب تو سازمان که مثلا داشتی کار میکردی، سازمان میگی سازمان همه ممکنه فکر کنم. بله من در سازمان صدا و سیما کار میکردم. خب تو صدا و سیما که کار میکردی، ممکنه به عنوان یک تهیه کننده و میزبان گفتگو نظر حتی نمیتونستی بدی که من با طرف مقابل صحبت میکنم یا نمیکنم. چرا؟ چون تصمیم گیرنده. نه اینطور نبوده. نه من این مدل نبوده. ببین نگاه کن، پیش میاد ولی سفارش دهنده اصلی در واقع برنامه‌ها در هر جایی یک رسانه‌ای هست. شما زمانی که پادکست درست میکنید سفارش دهنده خودتونید به خودتون. یه جایی هستش که میرید در مثلا BBC کار میکنید، BBC سازمانی، شما باید در اون محدوده قلمرویی اون رسانه عمل بکنید. یه جایی هستش که در صدا و سیماست، در اون محدوده قلمرو کار میکنید و این حرفا. من برمیگردم به آشپزی. قراره که شما غذا بپزید، غذایی که سالم باشه، خوردنی باشه و خوشمزه باشه. فکر کنم سفارش اصلی همین هستش. اگه کسی بگه که من میخوام غذامون مثلا تند باشه، جوری که طرف بعدش اسهال بگیره، شما اونجا جاییه که میگید که نه من این کارو انجام نمیدم. نه یا قبلش بهت بگم برامون قرمه سبزی درست کن، چی؟ قرمه سبزی درست میکنید شما؟ یعنی مشکلی برای ساختن قرمه سبزی خودت قرمه سبزی خودمو درست میکنم، به خاطر اینکه به هر حال من برنامه‌سازی هستم که بر اساس سفارشی که دریافت میکنم یا اون ایده کلی که دارم میام این کار رو انجام میدم. ولی این به معنی نیستش که علیه در واقع سیاست‌های اصلی اون رسانه بخوام عمل بکنم. چرا باید این کارو بکنم؟ کی این کارو؟ کدوم آدم حرفه‌ای این کارو میکنه؟ یادمه که یه دفعه مثلا فرداد فرزاد توی گفتگو با سینا ولی‌الله گفته بودش که راجع به این گفتگو هر جا بیشتر پول بدن و این حرفا من میرم و این حرفا. بعدن گفتن که این به معنی مزدوری هستش و فلان این حرفاست. ولی سوالم اینه کدوم آدمی خونش رو به مشتری گران قیمت‌تر نمیفروشه؟ یعنی حرفی که او زده حرف عجیبی نبوده. اینکه آره من میرم جای کدوم بازیگری هستش بره توی یک فیلمی بازی بکنه که رقم بیشتر بهش ندن؟ میگه جایی که به من رقم بیشتر میدن میرم هالیوود کار میکنم، میرم بالیوود کار میکنم، حتی میرم غیرم میدم. نمیدونم مثلا اگه کسی باشه که بخواد این کارم انجام بده، بتونه رقصم جزو
در واقع بخش از هنرش باشه و اینها. یه کسی در واقع مثل آقای فرداد فرهزاد وقتی که در BBC داره با الگوی BBC پیش میره، وقتی که در اینترنشنال هستش در اینترنشنال به الگوی خودش، زمانی که اومد روی یوتیوب قرار گرفت بین این دوتا با الگوی خودش در واقع کار میکرد. در نهایت وقتی همه اینا رو نگاه میکنی میبینی که یه مزه مشترکی از یک سرآشپز وجود داره که فرداد فرهزاد هستش. سیاست‌های در واقع اون رسانه بهش شاید ممکنه که بگه که استودیوی پخشت به جایی که در لندن باشه بیا ببر در تل‌آویو قرارش بده، به جایی که در واقع موضوعات اون تاپیک‌های اصلی روی این محور استوار باشه. این برای یه کسیه که در یه سازمانی داره کار میکنه که بعد به نوعی در قواعد در واقع اون رسانه قرار بگیره. ولی آدمایی که میان در رسانه‌های مثل یوتیوب کار میکنن، در ابزارهای رسانه‌ای و ویدیویی مثل یوتیوب کار میکنن، تقریبا میتونم بگم که سفارش دهنده اصلی خودشونن. بله. اسپانسر خیلی نمیتونه به شما بگه که این کارو بکن اون کارو بکن. در تلویزیون این کارو تازه میکنن، در صدا و سیما من دیدم اینورم درخواستاش وجود داره. آره میگن فلان بازیگر بیادش، نه حتی مجری محتوایی میخوام بیان نظر بدن. محتوا رو اینطوری مسابقه رو سوالای این شکلی بذارید تو مسابقه‌تون. ولی مثلا من مصاحبه یعنی برنامه‌ای که والکس با آقای امیرحسین قیاسی کار میکرد و من مهمان در واقع اون برنامه بودم، حالا جدا از این که فضای اتفاقا راجع به گفتگوگری آقای قیاسی هم میتونم صحبت بکنم که چطور نویسنده ها بهش کمک میکنن به جایی که خودش بخواد متمرکز رو کار گفتگوش بشه، چطور در واقع گفتگوی جذاب رو میتونن بسازن، در حالتی که مصاحبه شونده مصاحبه کننده رو خیلی زمان زیادی باش وقت صرف نمیکنه که باش دوست بشه، آشنا بشه، رفیق بشه. یه راست میبرن شما رو میشونن جلوی دوربین و این یه خورده به نظر میاد. برای خودت هم متن نوشته بودن؟ ما با چند نویسنده صحبت کردیم قبلش. نویسنده ها در واقع یه سری نکات رو درآوردن، به مجری دادن و مجری به شکل عجیبی کمترین وقت رو با مصاحبه کننده گذاشت. یعنی فقط در حد سلام و احوالپرسی بریم بشینیم. عالی بود. خب آره، من مسئله اصلی سر اینه که من همیشه میگم که باید شما یخشکنی بکنید قبل از مصاحبه، باید ارتباطتون رو با فرد مقابل بهتر بکنید. من فکر می‌کنم که امیرحسین قیاسی از تمام توانمندی هوش خودش استفاده میکنه که اون گفتگو رو میسازه و فقط کافیه که اون فرایند ارتباط مؤثر با مهمانش رو برقرار بکنه تا تبدیل بشه به یک گفتگو کننده یگانه. هنوز در واقع تا اون رسیدن به اون نقطه به نظر من هم جا داره هم زمان داره که در واقع بخواد به اون برسه، چون یادش رفته که اصل ماجرا اینه که من باید با اون طرف بتونم ارتباط برقرار کنم. اون طرف، حالا اینجا من راحت بودم یا آقای مثلا ممکنه ژوله راحت باشه یا دیگرانی که این فضای حرفه‌ای دارن، ولی وقتی که گفتگوی آقای قیاسی رو با یکی از متخصصای سواد مالی میبینی در همون برنامه، میبینی با اون آدم با اون خانم نتونست درست گفتگو بکنه، چون اون آیس بریکینگ اتفاق نیفتاده. اینور ممکنه که کسی که روبروی تو نشسته باهات یه در واقع هم رقصی رو انجام بده، ولی تو در گفتگو داری یه رقص سولو نمی‌کنی، رقصی که رقص تانگوه، باید بتونی پای طرف مقابلت رو له نکنی. تجربه گفتگو با آقای قیاسی برام خیلی جالب بود که ما همدیگر رو خیلی کم دیدیم، گفتگو موفق شد، ولی تو همون مصاحبه، تو همون پکیج، ایشون با یه متخصص سرمایه‌گذاری دیجیتال هم صحبت می‌کرد، با ایشون اون گفتگوی شکست خورد به نظر من، به خاطر اینکه شناخت کمی از طرف مقابلش داشتش. اون طرف مقابل، اون خانم، خیلی در واقع ارادت و احترام زیادی داشت، از بالا به پایین شده بودش یه جوری مصاحبه. وقتی که مصاحبه آی لول هست، دو نفر کنار هم دیگه هستن، به نظر من اینجا اون مصاحبه برنده اتفاق میفته. اینکه یکی بالاتر باشه خیلی راستش بخوای چنگی به دل نمیزنه. تو نظر کلی در مورد اینکه مهمان رو با پول بیاریم چیه؟ مخصوصا توی این فضای مستقل، حالا توی فضای مثلا صدا و سیما یا هر رسانه دیگه‌ای برای من قابل درکه، یا حتی سمت مثلا یک برنامه سازی سازمانی تبلیغاتی، چون الان داره اتفاق میفته. یعنی این ژانری که دارم میگم، میشه بیشتر توضیح بدی؟ این که مهمان‌ها رو با پول دعوت میکنن میان. خب این یه تجربه شکست خورده در صدا و سیماست، به خاطر اینکه برنامه‌های مثلا به خانه برمیگردیم، برنامه‌های دیگه اومدن دکترا و مثلا متخصص کاشت مو رو با پول گرفتن ازشون بدون اینکه رسمی نبوده. نه برعکس دارم میگم، اونا پی تو پلی میکردن، خودشون پرداخت میکردن به عنوان مهمان میومدن اینجا که به مهمان بدی که به برنامه بیاد. خب این سراغ اونم بعدش خواهیم بله. توی برنامه‌ای که اسپانسر داره میزبانش، گفتگو کنندش من پول میگیره و منو دعوت بکنن، من نباید پول بگیرم. برنامه تبلیغاتیه، برنامه در نهایت درسته که برنامه سرگرم کننده است،
ولی عروسکش داره پول میگیره، مجریش داره پول میگیره، عوامل دارن پول میگیرن، مهمانش چرا نه پول بگیره؟ خب من برام نگران کننده است، چون اقتصاد توجه میاد، درسته گفتیم ادامه دار نخواهند بود، اون برنامه‌های موقت میشن، چون موضوع جدید بیا میرن اونور، چون آورده مالی براشون اهمیت داره دیگه، ولی بازی رو خراب میکنن برای برنامه‌های مستقل دیگه. به این مثال من به مهمانی آتریچ کردم که بیارمشون کوزی کورنر، گفتم فلانجا انقدر به من پیشنهاد دادن، شما چقدر میدید؟ گفتم من مستقلی، مثلا ما هنوز تجاری هم نکردیم کوزی کورنر رو بخوایم بریم اسپانسری داشته باشیم، حامی مالی داشته باشی. گفت چون اونجا انقدر دارن به من میدن، اگر میخواید شما همون حدی که اونجا هم دارن به من میدن بدید من بیام. قبول دارم حسین، یه فرهنگیه که اتفاقا میگم در تلویزیون رایج شده ها. یعنی در تلویزیون من یادمه که مثلا برنامه‌های سال تحویلی که بله سکه میدادن، سکه عددهای خیلی خیلی بزرگ به خواننده، به بازیگر، اینها، و اینو سنتشو میگم از یه جایی در تلویزیون شکل گرفته. از یه جایی به بعدم آدما خوب شروع کردن به نوعی مارکتینگ کردن برای این موضوع. نتیجهش چی شد؟ نتیجهش این شد که انگار که یک کارناوالی راه افتاده از یه سری آدم مشخص با در واقع یه ون میرن این برنامه مافیا با همون ون میپیچن میرن تو اون یکی برنامه مافیا، یکیش مال این تهیه کننده است، یکیش مال اون تهیه کننده است، شبیه به هم دیگه میشه. یعنی این قبول دارم تا یه جایی کار میکنه ولی زود اکسپایر میشه. ولی یه نکته وجود داره، مثلا خانم غزل شاکری، آقای فرمانآرا، آقای دولت آبادی، شما اینا رو نمیتونید با پول بیارید بشونید روی یک صندلی برای گفتگو، برای مصاحبه. شاید بشه ها، ولی گفتگوه خود اون طرف هم که داره پول میگیره میاد میدونه که خیلی قرار نیست من قرار به اندازه یک قاعده حرفه‌ای خودم رو در اختیار قرار بدم. ولی وقتی که یه فردی اعتماد میکنه به مصاحبه کنندش و به اون برنامه، به اون پلتفرم، به اون فضا، به اون مخاطبایی که اون برنامه داره، پولی نمیخواد که. یعنی واقعا من آدم‌های صاحب نام زیادی رو میشناسم که هرگز پولی نخواستن و منم راستش بخوای از جمله مصاحبه کننده‌ای بودم که با خیلی از آدمای قابل اعتنایی صحبت کردم که هرگز پولی نخواستن. آقای مثلا امیرحسین فرزانه مگه چقدر میتونه پول بده به آقای فرمانآرا که بیارتشون در برنامه‌اش؟ بی اندازه نمیشه. آقای فرزانه، امیرحسین فرزانه خودش از اعتبار شخصی خودش، از ارتباطاتش خرج میکنه که بتونه این استاد رو بیاره جلوی دوربینش قرار بده و وقتی که این استاد قرار میده دیگه یه گفتگو کننده خودش رو نمیذاره. آقای رامین فاروقی رو دعوت میکنه، سیاوش رو دعوت میکنه که میگه بیاین ستایی بریم با این فرصت. چون فرصت بکشی. من راستش بخوای یکی از تجربه‌های خیلی جالبم از همکاری‌های مشترک با امیرحسین فرزانه در این اپیزودش بود که فکر کنم اپیزود 100 بود که آقای فرمانآرا حضور داشتن و امیرحسین فرزانه با هم باهوش بودن زیاد، هم با فروتنی زیاد، این دوتا با هم ترکیب شد، یک فضای همزیستی رو درست کردش که هم آقای فاروقی با تیب خاطر اومد نشست، هم من با تیب خاطر نشستم، هم آقای فرمانآرا خیلی بهشون خوش گذشت و یک گفتگوی به نظر من متفاوتی رو سامان دادش. امیرحسین فرزانه میتونست بگه این امتیازی که من دارم برم با آقای فرمانآرا صحبت کنم، خودم میشینم وایرال هم میشه میگیره و اینا، ولی اینکه اومد آدمای دیگر رو شریک کرد و بعد برای آقای فرمانآرا این حس رو ایجاد کرد که شما اونقدر مهم بودید که 3 گفتگو کننده جلوی شما نشستن. به نظر من اونجا نمره شماره 1 رو به امیرحسین فرزانه دادم تو اون یه دونه در واقع مورد. میدونم که موافقان و مخالفان زیادی هم باز امیرحسین فرزانه داره، خیلی‌ها میگن که گفتگو کننده خوبی نیست، بلد نیست سوال بپرسه فلان اینها. من اینطور فکر نمی‌کنم. به نظر من دنیای جدیدی رو به عنوان یک گفتگو کننده ساخته، به عنوان یک پادکستر و ویدیوکستر ساخته که دنیای شخصی خودشه و با فروتنی از جنس درست کاملا داره میگه، یعنی کاراکتری که جلوی دوربینه با پشت دوربین یکسانه، تفاوتی نداره و من خیلی اینو خوشم میادش. به خاطر همین سعی میکنم فرمولی که امیرحسین فرزانه به کار میبره رو منم گاهی اوقات وام بگیرم بردارم استفاده بکنم. چه اشکال داره؟ ما بعد از همدیگه یاد بگیریم دیگه. خیلی خوبه، خیلی خوبه. نظر در مورد اینکه مهمان پول بیده و به برنامه بیاد چیه؟ میگم همون تجربه که گفتم دیگه، متخصص کاشت مو به برنامه خانوادگی مثلا شبکه 5 پول میداد. دهه 70 میلادی وجود داشته، قشنگ یکی از مدل‌های درآمدزاییه. وقتی هم تو فضای اینترنت برنامه گفتگو محور شکل گرفته،
چه حتی صوتی چه حتی تصویری این اتفاق بوده. من مانعش نیستم و مخالفش نیستم. یه جا در واقع فقط برش یه تبصره قائلم، اونم اینه که باید چیکار کرد؟ باید این سفارشی بودنه اینقدر لایه‌های پنهانی پیدا بکنه، یعنی لایه‌های روش بیاد که پنهان بشه. اینجوری بگم اگه اعلام بشه چی؟ اعلام بشه که ایشون پول داده، اون کسی که پول داده دوست نداره هیچ موقع بگه پول دادم، مگر اینکه اسپانسر بشه، ولی میخواد بگه من شخصیت مهمی بودم که دعوت شدم به این مصاحبه دیگه. برای چی باید بگه پول دادم؟ نه تنها تو این برنامه‌ها، تو رویدادهایی هم که سخنرانی محوری این اتفاق داره میفته. این پوزیشن سخنران عدد داره. خب میفهمم، ولی نکته که وجود داره اینه که حسین کار نمیکنه. منم میدونم کار نمیکنه. قشنگ اون سفارشی میزنه بیرون. سفارشی نه تنها میزنه بیرون، بلکه اعتبار در واقع اون مجموعه رو هم پایین میاره. یعنی همه میگن هم مجموعه هم برنامه. چون مثلا برمیگرده مثلا طرفی که تدکس فلان سخنران این چرا اینجوری بود، میره هی ارزیابی میکنه میبینه نه عیار لازم برای بودن در تدکس رو نداره. میفهمه که یک رابطه دیگری است، یا یک دوستیه که فرد آورده وارد این مجموعه کرده، به این سلکشن در واقع وارد کرده، یا یه تبادل مالی شده. اونجاست که اعتبار اون تدکس اون نقطه، اون شهر یا اون مرکز میادش پایین. آدمو نمیشناسن، اون شناخت عمیقی که امثال من و شما داریم شاید نداشته باشن. ببین بپذیریم که این پس بخشی از این بازیه دیگه. خب ببین الان نکته‌ای که مثال زدی، مثال خیلی درست و جالبی هم زدی دیگه. تدکس از سال 92 وارد فضای ایران شده. تو خودت آدم موثر در پیدایشش در ایران بودی؟ نه بابا، من که هیچ کاره بودم. من صرفا رفتم به عنوان داوطلب کمک کردم. خب این هیچ کاره بودم از اون فروتنیایی که من اصلا گوشه لپم نگرش میذارم قورتش نمیدم. کار تیمی بوده. آره ولی بودی دیگه. آره بودم. فروتنیا چیه دیگه؟ تو برگزاری حداقل 40 تا رویداد نقش مستقیم داشته. بله. حالا ماجرا چیه؟ ماجرا این مدلیه که یک چیز جالب، خوب، مفید و مؤثر اجتماعی رو میان وقتی نگاهشون بهش نگاه تجاری میشه، کاری میکنن که بی اثر میشه، خنثی میشه. اینو من توی تمام چیزهایی که وارد ایران شده دارم میبینم. از برنامه سازی بگو، از پادکست بگو، ویدیوکست بگو، نمیدونم چجوری انگار خاک حاصلخیزی برای کشتن هویت واقعی یک ماجرا داریم. کاملا درسته، به خاطر اینکه ما کشور در حال توسعه هستیم که تا اطلاع ثانوی مصرف کننده اغلب این چیزهای جدید هستیم دیگه. مصرف کننده ایم و حالا وقتی که میشیم تولید کننده نرفتیم که از کل فرایند رو طی بکنیم برسیم به این نقطه. ما از انتهای فرایند بهش ملحق شدیم و این از انتهای فرایند ملحق شدن فلسفه پیدایشش رو در پی نداره دیگه. این اونجایی که اصلا من پادکست فلسفه علم رو با رفقای خودمون درست میکنیم برای اینه که علمی که این روزا صحبت میکنیم یک محصول وارداتیه و وقتی فلسفهش درس داده نمیشه توی فضای آکادمیک به ساینتیست ما، داره از در واقع انتهای فرایند وارد ماجرا میشه و نمیدونه پشتش چی است. من با تاریخ علم منظورم نیست، با فلسفه علمه، با فلسفه تکنولوژی، با فلسفه پادکسته. جایی که در کارت صدا داریم همینجور چونه میزنیم، یه دم به تو خورده میگیرن که چرا نقدات در واقع برنده هستش، تو داری اونجا یادآوری میکنی که آقا اول تعریف و تاریخچه ماجرا رو بدونید. جالبه، من نمیدونم واقعا توی دانشکده صدا و سیما تاریخچه تلویزیون درس داده میشه یا نه، اینو نمیدونم. پرسیدم قبلا کم و بیش گفتن نه. مثلا میپرسم که مثلا فلانی رو میشناسین، فلانی، هی میری به عقب، مثلا طرف نهایتا اسم مثلا آقای رضا قطبی رو شنیده، بعد نمیدونه که پیدایش تلویزیون چه جوری بوده، تلویزیون خصوصی باشه اصلا. آره مثلا تلویزیون ثابت پاسار چی بوده، تلویزیون ملی چی هستش، اینا رو نمیدونه. برای پادکست هم آدما نمیدونن، همش در واقع اون تعریف ویکی‌پدیایی هستش که نمیدونم آیپاد بودش، بعد من نمیدونم پادکست شدش در واقع اینا به هم دیگه ترکیب شدن. هی میایم تعریفای سه خطی ماجراها رو برداشت میکنیم، در صورتی که فهم یه فرایند نیازمند اینه که شما برین تاریخچه‌ش رو ببینید، پیدایشش، آدما، شخصیتایی که اون رو ایجاد کردن رو در واقع دنبال بکنید دیگه. به همین دلیل من تصورم اینه که برای خیلی از موارد همین چیزی که تو داری میگی وجود داره. ما میایم توهی از معناشو میکنیم، ما میایم ازش یک مدل جدیدی درست میکنیم که مدل ناجوریه. واژه ناجور یعنی که جور نیست دیگه، بله. غلطه دیگه. نمیتونم بهش بگین غلط، میتونید بگید فقط ناجور، به خاطر که هست،
کار میکنه. دیگران میتونن بگن خب اگه بد بود چرا این اینجوری شد، فلانی با فلانی مصاحبه کرد، فلان خانومم برگشت گفتش که نمیدونم شوهر سابقم این کارو کرده، من نمیدونم فلان زنها اومدن، نمیدونم فلان من کشف کردم خیانت داره میکنه. اینا الان خیلی کار باشکوهی کرده این برنامه گفتگو محور؟ نه، همون کاریه که خیلی سال توی برنامه‌های زرد تلویزیونی در دنیا رخ میداده. خوشبختانه در ایران یه محدوده یه زمانی داشته که حداقل اینا پخش نمی‌شده دیگه. یعنی شبیه به همون در واقع فیلم فارسیای گذشته هستن دیگه. سینمایی که وجود داشته، سینمایی که فیلم فارسی بوده که در واقع اونجا مثلا آقای پرویز صیاد میاد صمدو میسازه. صمد فیلم فارسی نیست، چیزی بین اون جریان روشنفکری است و اون جریان اون فیلم فارسی که وجود داشته. حالا ممکنه الان یه عده بیان بگن که صمد هم فیلم فارسی بوده، من شخصا نمیدونم، این نظر شخصی به عنوان بیننده هستش اینها. به خاطر من فکر کنم که توهی از معنا کردن هر چیزی ما درش تخصص داریم. بعضی هستن شغلتون چیه؟ من از معنا توهی کننده همه مفاهیم هیجان انگیز و جالبم. من جزو اونا نمیخوام باشم. فکر می‌کنی علتش چیه؟ خیلی فردگرا باشیم، این مدلی صرفا تمرکزمون از لحاظ اقتصادیه. چون میخوام اینو بگم که با این روی کرد اگر تو نگران اقتصاد مثلا یک برنامه مستقلی که داری تولید میکنی نباشی، محکوم به انتها و بنبست دیگه. اگر تو نری سمت این که گفتگوی سفارشی بپذیری نمیتونی زنده نگهش داری. چاره چیه؟ چیکار باید کرد؟ این که در انبوه در واقع داده های ویدیویی که داره منتشر میشه چطور منو ببینن؟ اول از همه از خودم میپرسم که چرا و چقدر منو باید ببینن. من تخمین خودم رو باید داشته باشم بر اساس در واقع سوژه‌ای که دارم. من الان پادکست اتاق فردا رو کار میکنم، پادکست بسیار ویدیوکست شیکیه. بله. مخاطب زیادی از اول قرار نبوده داشته باشه چون داره به انقلاب صنعتی 4 و 5 میپردازه، به آینده نگاهی میکنه. اینا من خیلی آن کات درش آوردم، ولی از روز اول میدونم مخاطب زیادی نداره، ولی اون گروه مخاطبان محدودی که داره برای من قابل در واقع اعتنا و قابل احترام هستن. بقیه ولی فکر میکنن که باید مثلا از یه پادکستی که قراره که مثلا 5000 نفر ببیننش باید 50000 نفر ببینن. سوال اینه که چرا؟ مگه من یه سرگرم کننده، یه ابزار سرگرم کننده عجیب و غریبم؟ مگه اونقدر ویژگی‌های ممتاز دارم که مثلا دیگری مثلا نره برنامه مثلا سروش صحت رو ببینه بیاد برنامه منو درباره کتاب ببینه؟ من چه چیز اضافه بر اون دارم؟ اضافه بر اون ندارم. بیرون تو رو وسوسه می‌کنه. آره من میگم من چیزی اندازه سروش صحت ندارم در برنامه‌ای که الان داره کار میکنه اکنون. چیکار بکنم؟ برم مثلا فرض بکنید در حال اون خانومه چیه میگه که یه شعر مثلا مولانا میخونه بعد میگه محشر فلان و این حرفا، تو روسی است میدونن کدوم، تبدیل میشه به یه آدم اضافه کار که اولش شما ویدیو اول میبینی میگه واقعیه، چقدر جالبه. حالا همون مثالی که زدی محمد جورجندی رو نمیدونم میشناسی یا نه، وباموس خارج از ایران، امریکا مستقره، ولی کلاهبرداریایی که توی فضای آنلاین اتفاق میفته رو میاد شروع میکنه در بله. همون خانوم که میاد توی ریلا اون مدلی محشر شاهکار فلان هیجانیت میکنه، به یه شبکه مافیایی کلاهبرداری متصله. عجب شد. آره عجیب. یعنی اصلا برو پرونده‌هایی که وباموز معرفی میکنه رو ببین، خیلی جالبه. حتی اگه اونم نباشه، من به عنوان تولید کننده محتوا میگم که این خانم، اول گفتم چقدر جالبه خانم شعر مولانا رو انقدر خوب میخونه، بعد دیدم چقدر شاده، داره تکونی هم به خودش میده، بعد دیدم هی میگه وای چه انرژی مثبت. اینجا یه خورده تردید کردم که اینکه محشره نمیدونم فلان اینا، بعد دیدم این داره تکرار میشه. وقتی تکرار شد مشخص شدش که حتی این آدم داره اون ادبیات فاخر رو هم خالی از معنا میکنه به خاطر اضافه کاری خودش. تا یه جایی یک اضافه کاری قدرت داره، از یه جایی به بعد تو اون جوهره درونی، تو اون خلاقیت. آقای اکبر عالمی، زنده یاد اکبر عالمی، خودشون دوست داشتن اکبر عالمی گفته بشه، میگفتن که سواد مجری از مدیوم کلوزاپی که ازش گرفته میشه در چشماش دیده میشه، مردم میفهمن. من اینو بهش مطمئنم. عالیه. برگردیم به خود سواله، چون من جوابمو پیدا نکردم. دوست دارم بدونم برای اینکه پایدار نگهداری از لحاظ اقتصادی چقدر باید برای خودت حریم بذاری؟ چون گفتم مخاطب بیرونی که علاقمنده که در برنامه تو به عنوان مهمان حضور پیدا کنه، چه شخص باشه چه سازمان باشه،
پیشنهادهایی به تو میکنن که واقعا وسوسه انگیزه. برای رختکن بازنده این اتفاق افتادش. به ما پیشنهاد خیلی خیلی خوبی به لحاظ اقتصادی دادن، ولی مسئله سر اینه که تو چقدر پای خودت وای میسی، قیمت خودتو خودت تعیین میکنی دیگه، یا قیمت کارتو. مثلا فؤاد برادر من که دیگه از او که به من نزدیکتر نیست، من گفت چرا بیا ویدیوکست رختکن بازنده رو بسازیم. گفتم نه، این قانون اساسی که روز اول ما نوشتیم ممنوعه، عکسی نباید بیاد، ویدیویی نباید بیاد، فلان این حرفا. مهمان دیگه نمیتونه اون راحتی رو داشته باشه. جدای از اون، به هر حال شما یه قراردادی رو برای خودت داری دیگه. من پول بگیرم یه مهمانی رو بیارم در یه گفتگوی قرار بدم، اول از همه باید بپرسم که چرا، بعد بپرسم که رختکن بازنده چقدر ارزش داره برای من. حتی اگه همین امروز من رختکن بازنده ها رو بخوام بذارم کنار و بگم دیگه ادامه نمیدم، من که دیگه نمیخوام بهش لگد بزنم و فرو بریزمش. این یه بنایی که ساخته شده. من فکر کنم که این که من پول بگیرم مهمان بیارم در برنامه‌ام، در حالتی که مخاطبم نمیدونه و فکر میکنه اون آدم دارای یک اعتباری، یک دلیل مشخصی داشته که از گیت ما رد شده، از دروازه ما رد شده اومده، اینی که مثلا تو روی دیوار تخت جمشید یادگاری بنویسی یا وایسی دیگران بذاری یادگاری بنویسن. اون اثری که خلق کرده دیگه. همه اون تک تک آدمایی که اومدن، خانم برومند، آقای صدیق، آقای یسنا، نمیدونم خانم در واقع جعفری، یه عالمه آدمی که اومدن، همشون هویت خودشون رو آوردن اون تو دیگه، اعتماد کردن آوردن. من اعتماد مخاطب رو به دست آوردم. اینو با چه پولی میتونم جابجا بکنم؟ من واقعا سراغ ندارم. ممکنه که دیگران به من بگن که خب اینه که وضع زندگیت اینه دیگه، که نمیدونم 8 گرون 9 و اینا، ولی واقعیتشو بخواین من فکر نمی‌کنم بشه فروختش اینو. تو تمام لذت زندگیت اینه که قیمت ارزونی نباشه دیگه، قیمت اثر تا کاری که میکنی. من و تویی که یک جای دیگه ای داریم پول در میاریم و برنامه سازی بخش کناری زندگیمون رو داره تامین میکنه و علاقمونه و اشتیاقمونه، میتونیم این مدلی در موردش صحبت کنیم. ولی برمیگردم به اینکه چرا اصلا دارم در مورد این موضوع باهات گپ میزنم. ببین یه اتفاقی افتاد اول پندمی که لاکداون شده بود، همه تو خونه نشسته بودن، به واسطه این که تو خلوت بود شروع کردم پادکست شنیدن. کلی پادکست و پادکستر به وجود اومد. چرا؟ چون شنیده بودن فلان پادکست اومده 2 تا اسپانسر مثلا 60 میلیونی، 2 تا اسپانسر 30 میلیونی گرفته. اون موقع 10-15 میلیون بود. خب نه بودش. آره. خب و میشنیدی میگفتن آقا ما اومدیم به خاطر اینکه این پول توش هست و هیچ وقت هم ادامه دار نشد و شکست خورد. الان به واسطه برنامه‌های موفق گفتگو محوری که به صورت مستقل تولید شدن، به واسطه موفقیت اقتصادیشون، نه تنها من دارم میبینم آدم‌هایی که دست در تولید دارن میان سمتش، یک سری سرمایه گذار دارن میان، ما بیایم توی این فضا، توی این پلتفرم پول خوبی توش هست. خب نیستش آخه. بیرون این مدلی دارن نگاه میکنن. خب میبازن دیگه، میان امتحان میکنن میبازن. فقط باختن نی، بازی رو خراب میکنن. آره این هم از عوارض موجود دیگه. یعنی ببینید که ما فیلترینگ داریم، نمیدونم 1000 تا دنگ و فنگ داریم توی کشورمون. این هم جزو همون در واقع دغدغه‌های محتوا سازی هر کدوم از ماست دیگه. یعنی اینکه من چرا حسین کمک میکنم به اینکه حالا به من الکی ممکنه بگن نمیدونم مافیای پادکست، اینا من چرا کمک میکنم که پادکستی که داره الان کار میشه شکست نخوره؟ پادکست به من ربطی نداره، من که اصلا حتی اسمی از من درش نیستش، ولی شکست اون در تداوم شکست بقیه هم هست. من دنبال اینم که تعداد شکست‌ها رو کم بکنیم برای مثلا هر چیزی. حالا الان تمرکزم تو دنیای پادکست هستش، ولی اینکه شکست‌ها رو کم بکنیم میتونه تعداد برنده‌ها رو بیشتر بکنه دیگه. این مدلی که تو داری میگی، این آدم‌هایی که میان از بیرون فکر می‌کنن که این یک فضای جذاب نمیدونم پر وسوسه‌ای هستش و اینها، میان امتحان میکنن میبینن به درد نمیخوره میرن دیگه. اونا اتفاقا اونایی که سرمایه گذار هستن، سرمایه گذارایی که بنگاه‌های اقتصادی ان، شامشون اتفاقا خیلی خوب کار میکنه. حتی اگر سرما خورده باشن شامشون خوب کار نکنه، میان یه چرخی میزنن، یه نگاهی میکنن، میگن اول آخر این کار مگه چقدر درآمد داره؟ دلاری، ریالی، اسپانسر فلان، این حرف اول آخرش چقدره؟ میگه اصلا نمیارزه برای من.
بعدا من فکر میکنم که اینکه اول سرمایه‌گذارای بزرگ بیان سرمایه‌گذاری بکنن خیلی خوبه، امیدوارم اتفاق بیفته، منجر به رشد یه کارکسبی میشه. ولی از طرفی میدونم که این بیزینس اگه این مجموعه شغلی و کاری رو بخوایم بهش نگاه بکنیم، به اندازه سرمایه‌گذاری که میکنی تو لزوما دریافت نداری. خیلی روشن و واضح خودت بپرسم، تو ستاپ فوق‌العاده حرفه‌ای ایجاد کردی برای تولید کوزی کورنر، مخاطب قابل اعتنایی هم پیدا کردی، خوششانسی قربان نه کیفیت و کوالیتی خوبه و تا الان اسپانسر نگرفتی، اصلا نخواستی وارد تعاملات مالی بشی و غیره و اینها. خواستم اما جور نشده. آخه تو اونجوری که تو میخوای یه چیزی میخوای که من متوجهم که تو میگی که با چیزای خورده ریز مقطعی کار را میفته. بله. و تو دنبال در واقع یک چیز بزرگتر هستی که یک سیستم باشه، یک ساختار در واقع اتفاق بیفته و نکردی. سوال من اینه که این همه سرمایه‌ای که گذاشته شده به غیر از این بوده که علاقه‌مندی شخصی خودت بوده؟ نه. حالا ممکنه یه نفر از بیرون نگاه میکنه بگه که نه این یه مأموریتی هستن داره که به منم ممکنه پشت سر منم بگن امروز صبح پیروز صبحم یکی گفته بوده یه بنده خدایی برگشته و در مورد من گفته اینا چون نظمشون بیش از حده به یه جا وصلن. در صورتی که آدمایی هم هستن که تو زندگیشون دوست دارن به ایدئال‌های خودشون نزدیک بشن و با اون ایدئال‌های خودشون حال میکنن. حسین نصیری به نظر من یکی از اون آدم‌ها هست. یعنی ماها آدمای مشکوکی هستیم چون به اندازه انرژی که داریم میذاریم و به اندازه زمان و وقتی که داریم میذاریم پاسخ مالی دریافت نمی‌کنیم. از تو خودت برای چی این کارو میکنی؟ علاقه شخصیمه. جدا از علاقه. واقعیتشو بخوای یه بخشش در واقع میتونه چیز باشه، میتونه در واقع عوارض افسردگی باشه. یعنی یه سمت از یورش به افسردگی اینه که تو بری بشینی تو خونه، یه سمت دیگه‌ش اینه که بری خیلی کار بکنی. مال من این ورش خوشبختانه در واقع اتفاق افتاده، بدم نیست. درسته که در هر دوتاش تو افسرده‌ای، ولی یه جای افسردگی داری که از توش گاهی اوقات میشینی نگاه میکنی میگی که خب یه چیز معناداری، یه محصولی هم بیرون اومده از توش. اینا اون جنس افسردگی که اونم باز تجربه کردم و میکنم، هممون هم میکنیم که بری از رو تخت نتونی بلند بشی، افسردگی که بعدش که میری دوش میگیری و اینا میگی خب امروز هم گذشت. ولی خب یه سمت این کارهایی که در واقع دارم من میکنم اینه که من دنبال زندگی معنادار کردن زندگی هم برای خودم. ولی خب یه بخشش هم یورش بردن به همون افسردگی است. یعنی برای مواجهه با افسردگی چیکار بکنم؟ میرم این کارو انجام میدم. مثلا این روزها و این ماهای قبل در واقع رفتم سراغ نمایش، بازیگری، تئاتر، ببینم که در واقع اونجا چطوره. به خاطر اینکه حافظه‌مو به چالش بکشم، نمیدونم مواجهه با آدم‌ها رو، نظم رسیدن به سالن نمایش که بی‌نظمی زیاد، من همه جا با تأخیر میرسم. ولی خوشبختانه تو نمایشی که کار می‌کردیم هیچ شبی نبود که نرسم. و این خب برای من یه تمرین و بازی و گیم جالب بود. ولی از همه مهمترش حسین، واقعیتش بخوای امروز قبل از که بیام اینجا داشتم به این فکر می‌کردم که گفتگویی که امروز قرار راجعش صحبت بکنیم چه چیزی به من میده. حسین بدون تعارف و مبالغه بگم، من بزرگترین داراییم شانس مصاحبه گر بودنم بوده. همه دوست دارن باهاشون مصاحبه شه به خاطر اینکه خب نشون میده آدم مهمیه، ولی من دوست دارم مصاحبه کنم چون که اولا از سوال پرسیدن از خودم، که از یکی ازم سوال بپرسه میترسم. این به کنار. سمت دیگه این ماجرا اینه که با هر سوالی که تو میپرسی بخشی از دامنه دانش تو وسیع‌تر و فراتر میره. من چه شغلی می داشتم، مثلا چه کار میکردم، میتونستم با بهترین متخصصای علوم اعصاب، ژنتیک، نمیدونم تکنولوژیستا، چه شغلی داشتم میتونستم برم بگم سلام خوبید، من این سوالو دارم ازتون، مثلا ماشین لباسشویی هوشمند چطوری کار میکنه. خب دوست دارم بدونم دیگه. و این حرفه به من این شانس داده که من سوال بپرسم، ماجراجو باشم و هیچ موقع فارغ التحصیل نشم. من از فارغ التحصیلی متنفرم، به خاطر اینکه یعنی تمام شد برو شروع بکن به کار کردن. من دوست دارم همیشه دانشجو بمونم. خیلی قشنگ خوب گفتی. من دقیقاً مشابه خود دنبال معنا پیدا کردن و حس با ارزشی بودم تو تمام این کارهایی که و ساختی. و مثلا اون ویژه برنامه ایدی که با نسل زد بود خیلی خفنه. تو صدای گروهی از آدم‌های امروز ایران رو آوردی، منتشر کردی که شانسی ندارن که در جلوی دوربین رادیو تلویزیون رسمی کشور باشه که بقیه ببیننشون. اینا هستن. موجودیت ایران بخششون همین نسل زدیه که تو آوردیشون توی کوزی کورنر. اینها در واقع دارن
پیشروندن، دارن پیش میبرن بله. جامعه رو. اگر شنیده نشن، یه دفعه شما به خودت میای میبینی یه جوون 30 ساله‌ای هست که تو زبانشو بلد نیستی و امثال تو دارید این کار رو انجام میدید. در واقع دارید حلقه ارتباط و زنجیره ارتباط رو حفظ میکنید. این خیلی با ارزشه. این گسسته نشدن زنجیره ارتباط همونقدر مهمه که در واقع تجزیه نشدن ایران مهمه. ما گسست ارتباطی اگه برام به وجود بیاد، عین اینه که ایران تجزیه شده و من امیدوارم هیچ موقع این پیش نیاد. نکته جالبی اشاره کردی. برای خود منم اتفاقی که افتاد باور نکردنی بود. یعنی تو همون فضای توی لینکدین یه سری از مدیرای HR دیدم دارن پیشنهاد میدن که برید این مجموعه زیتاک رو ببینید و متوجه بشید چرا مدیریت کردن این بچه‌های نسل Z تو سازمانتون متفاوته از نسل‌های قبل خودشون. برید ببینید دنبال چه چیزی چرا هست. ادامش نمیدی؟ ادامش داریم میدیم ولی آهسته و پیوسته داریم میریم. چون من توی برنامه ریزی که داشتم، متشکرم، توی برنامه ریزی که داشتیم این بودش که سال دوم شو دوم اضافه بشه، برای سال سوم شو سوم اضافه بشه. ما برای امسالمون 26 تا زیتاک مد نظر داشتیم که 15 تا رو توی 15 روز تعطیلات اول سال منتشر کردیم، 2 تا رو تا الان منتشر کردیم، توی مهر ماه 2 تا دیگه و میافتیم توی ریتم که تا آخر سال به 26 تا اپیزود برسونیمش. اگر قدرتمون رو بیشتر کنیم حتی تعداد تولیدمون هم بالاتر میبریم. ولی واقعا نکته جالبی داریم میگی دیگه. از اون ور ما تو طراحیش به اینم فکر کردیم که تو دل این گفتگو چه چیزی میتونه برای خودمون بچهای نسل زد جذاب باشه. تمرکز روی مشاغل جدید دیگه، مشاغلی که توی این 15 سال اخیر مخصوصا به واسطه تکنولوژی و اینترنت و شبکه‌های اجتماعی ساخته شده، به وجود اومده. ما اصلا پدیده‌ای به اسم مثلا استریمر نداشتیم، گیمر نداشتیم، واینر نداشتیم. اینا جدیده و خیلی از بچه‌های متولد دهه 80 و 90 وقتی ازشون داریم میپرسی چی کار میخوای بشی، برخلاف ماها که میخواستیم دکتر و مهندس و خلبان بشی، دارن میگن من میخوام اینفلوئنسر بشم، بلاگر بشم، یوتیوبر بشم، واینر بشم، استریمر و گیمر بشم. ما تلاشی هم کردیم که پشت ماجرا رو هم نشون بدیم. میدونم گفتگو من با پریسا پورمشکی و خیلی جدی دنبال کرده بودی و خودتونم یه گفتگویی مثل که انجام دادید. خودت دیدی دیگه، چرا یه بچه 22 ساله، یه جوون 22 ساله باید بیاد بگه که من 3 بار اقدام به خودکشی کردم؟ چرا؟ از نگاه بیرونی آدمیه که خیلی موفقه. چرا؟ چون توی مثلا 23-4 سالگی یه فن بیس 10 میلیون مخاطبی پشتش داره. چه اتفاقی داره تجربه میکنه؟ یه آدمی که 10 سال جلوی دوربینه فعالیت رسانه‌ای داره انجام میده، پشت دوربین حالش چجوریه؟ تو ارتباطش با آدما چه مدلیه؟ من متوجه شدم باید در مورد این چیزها هم گفتگو بشه. و راستش بخوای نادیده گرفتنش میدونی چه اتفاقی میفته؟ نادیده گرفتنش همین نتیجه میشه که یه دفعه‌ای میان آدم‌های اصلی کشور میگن که ما نمیدونیم دارن چی میگن مردم، ما نمیفهمیم چی دارن میگن. و اینکه نمیفهمیم دارن چی میگن به خاطر اینکه این گسسته ارتباطه به وجود اومده دیگه. انقدر نشنیدیم همدیگه رو، انقدر گفتگو نکردیم که یه دفعه زمان میگذره. زمان خیلی چیز خوبیه، همه چی حل میکنه، ولی یه وقتایی یک گسستی ایجاد میکنه، یک گسلی ایجاد میکنه که اصلا تو نمیتونی بهش برسی، یا خیلی پایینی یا خیلی بالایی، اصلا نمیتونی در واقع ارتباط برقرار کنی. امیدوارم که کاری که میکنی، کاری که در واقع امثال تو دارن میکنن، هممون داریم میکنیم و اینا، این فاصله رو کم بکنه دیگه. تأثیرش هم به نظرم گذاشتی، چون این بندگان خدا رو تا قبل از زیتاک اونجوری که باید جدی نمیگرفتن و اینا درون جامعه خودشون، تو کامیونیتی خودشون میرفتن، با هم ارتباط داشتن، کار میکردن، گفتگو میکردن. خروجیش این شد که حالا کاری ندارم به هدف، ولی الان تو میبینی برنامه‌های جدی بیرونی دارن به عنوان مهمان دعوتشون میکنن، باهاشون صحبت میکنن. خود من کمک کردم یک سازمانی رو به یکی از این بچه‌ها وصل کردم که برای اون سازمان برنامه تولید کنه. من مطمئنم تو قدم بعدی وقتی که این میزان اهمیت و تأثیرگذاری رو متوجه میشن، اولین جایی که میره سراغشون پلتفرماست. اینو مطمئنم.
پلتفرما دیگه نمیره سراغ فلان نویسنده و کارگردان سینمایی که بیا توی اون پلتفرم برنامه سازی کنه. میبینی دیگه دچار رخوت و تکرار بشه. میاد میره این صداهای جوون، صداهای نو که اقتصاد توجه بالایی رو با خودشون دارند رو میاره و شروع میکنه باهاشون تولید کردن. اینو مطمئنم. حسین یه چیزی هم بگم، تو داری از ناحیه این ور میگی ما باید صدای این نسل رو بشنویم تا حرف زدنشون هم بلد باشیم، بدونیم به چی فکر میکنن، چطور فکر میکنن اینا. من امیدوارم همینقدر که من و تو نگرانیم که ارتباط ما از این ور با نسل زد قطع نباشه، از اون طرف اونام اشتیاق داشته باشن به ارتباط با این گوشه دنیا. چون که اینا هم میبینم که انگار که اونها براشون اهمیت نداره، میگن که ما خودمون کافی هستیم، مثلا شما برید منقرض بشید دیگه نباشید، ما خودمون بلدیم. به همین دلیل در واقع نامفهوم صحبت ممکنه بکنن، منظورشون رو درست نتونن برسونن. الان دارن ردیف اتهامی به سمتشونه که من اصلا قبول ندارم. ردیف اتهامی که به نسل زد هست اینه که شبیه باهوش ها هستن ولی باهوش نیستن. به نظر میادش که باهوشن ولی توانایی ندارن، تنبلن، اینجورین اونجورین. همینطور در واقع انگار که یه حجمه از طرف اینور که صدای اونور رو نتونسته ترجمه بکنه. خیلی جالبه برام. ما حرف اونوری رو نتونستیم بشنویم، نفهمیدیم، ولی داریم بهش اتهامایی میزنیم مثل این که تنبل، ممکنه باهوش باشه ولی ادای باهوش رو در میاره، یه خط کتاب تو زندگیشون نخوندن، اینطورین اونطورین و اینها. من امیدوارم که اونورم تلاش بکنه که ارتباطشو با این گروه اجتماعی بزرگتر از خودش حفظ بکنه. چرا که در واقع درسته که من باید تلاش کنم حرف اونو بفهمم، اونم باید تلاش بکنه یه خورده حرف منو متوجه بشه. این درک و مفاهمه مکالمه دو سویه حسن همینه دیگه. واسش اینه که من مشتاق باشم به شنیدن تو مشتاق باشی به شنیدن و فهمیدن من. اگه این اتفاق غیر از این باشه، میشه همون ساختاری که در طی همه این سالها، هزاران سال در احتمالاً فرهنگ ما بوده که یه نفر حرف بزنه بقیه گوش بکنن. این نکته جالبیه داری میگی. من توی همین گفتگوهایی که با این بچه‌ها داشتم خیلی یاد گرفتم چطوری باهاشون ارتباط بسازم که بتونم خروجیه رو داشته باشم. اولین چیزی که متوجه شدم، دیدم اون ادبیات، اون مدلی که من و تو با هم داریم، بین خودمون هم سن و سالای خودمون داریم، روی اینا جواب نمیده. نیومدم بگم ازشون بخوام من رو با اون مدل بپذیرن. یک مدل جدیدی رو برای ارتباط گرفتن اونها با خودم ساختم. من فکر میکنم حلقه گم شدم همین باشه. خب یه دوره آموزشی بذار منم بلد بشم، چون منم راستش بخوام به شدت مشتاقم که این ارتباط اتفاق بیفته. دیگه از اینجا به بعد راستش بخوای دستیار کارگردان من دیگه مثلا اختلاف سنیش با من 7 سال 10 سال نیست، میتونه 20-25 سال باشه و اونقدر میتونه توانا باشه و توانمند. من همین الان دارم میبینمشون که چطور هستن، ولی راستش بخوای یه جایی زبون همدیگه رو خیلی متوجه نمیشیم. من فکر کنم که اونا مؤدبانه صحبت نمی‌کنن، ولی بعد از این مدتی فهمیدم که این به معنای بی‌ادبی نیست که اینطوری جواب میده، به معنای اینه که زبانش اینطور هستش. امیدوارم ولی به هر حال هر دو طرف بعد یه قدم این عقب بره یه قدم اون عقب بره. عین تانگو میمونه دیگه، برای ارتباط برقرار کردن باید زبان همدیگه رو بفهمیم. من یه تفاوت عجیبی که بین خودمون با این نسل وجود داره رو میخوام یادآوری کنم که اگر ما متوجه این بشیم خیلی مسیر برامون متفاوت‌تر و ارتباط برقرار کردن راحت میشه. اندازه جهانبینی و دنیایی که اونها دارن میبینن، تجربهش کردن، لحظه‌ای که چشم باز کردن، با من و شمایی که زندگی آنالوگ رو تجربه کردیم و کل دنیا ساختمونمون و حیاتمون بوده، فامیلمون بوده، مدرسه‌مون بوده، مجموعه جایی که کار میکردیم یا زندگی میکردیم، تفاوتش از این جنسه. اونا چشم به دنیا باز کردن به واسطه اینترنت، داشتن دنیا رو با محتواها تجربه میکردن. ما دنیامون آروم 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 بزرگ شده. برای همین چیزی که اون داره میبینه، درک میکنه، دریافت میکنه متفاوت شده از چیزی که ما داریم تجربه میکنیم. حسین اگه قرار باشه که مثلا یک نفر از نسل زد مثلا جلوت باشه بگه که یه تریکی به من بگو، یه ترفندی به من بگو که ارتباطم بهتر بشه با آدمای دیگه، با نسل‌های دیگه، با اینا،
پیشنهاد چیه بهشون؟ یه نکته‌ای که متوجه شدم اونا خیلی براشون اهمیت داره، حتی اگر آگاهانه به زبون نیارن، اینه که ته ماجراها براشون مهم شده. یعنی میگه من فلان کار رو بکنم که بعدش چی بشه. تفاوت اینه که اونا مقصد رو نگاه میکنن، ما میگفتیم تو مسیر باید تجربه کنیم. اتفاقه برای ما تو مسیر بود. پس شورتکات براشون مهم میشه دیگه. خیلی برای همین داری میبینی به هر قیمتی که شده خیلی کار رو میکنن که دیده بشن، شنیده بشن، پول در بیارن، زندگیشون بچرخه، آدم مهمی بشن. به هر قیمتی دارم میگم. خودت داری میبینی چه اتفاقاتی میفته. من تو همکاری کردن چون خیلی هم باهاشون کار میکنم دیگه، حالا نه این بچه‌هایی که به اومد مهمون آوردن، با این نسل منظورمه، من تصویر آینده‌رم براشون ترسیم میکنم. یعنی به عنوان یه لیدر میگم کجا داریم میریم، اینجوری میریم. اینطوری هم اعتماده شکل میگیره، هم خودشون تو مسیر میافتن. نمیدونم، من همین الان که این سوال ازت پرسیدم گفتم اگه تو این سوال از من پرسیده بودی من چی جواب میدادم. من دارم فکر کنم به این که اصلا ارتباط من و تو چطوری به وجود اومد. من کارهای تو رو میدیدم، تو کارهای منو میدیدی، بعد یه جایی یک ارتباط و اتصالی به وجود اومد، این ارتباط شکل گرفت. من اینو ناگسستنی ترین شکل ارتباط میدونم، یعنی اینکه آدما همدیگر رو میبینن، با همدیگه ارتباط برقرار میکنن و زوری هم این کار رو انجام نمیدن، میذارن عین یه اتفاقی که خیلی ارگانیکه. ممکنه که در واقع من بخوام بپرم بیام جلو با تو بگم که من میخوام بیام مثلا محیط کوزی کورنر رو ببینم، قطعا تو به من میگی که بیا، یا برعکس چه که تو به من بگی، ممکنه من بگم بیا. ولی مسئله از سر اینه که ما قبلش از هم شناخت به دست آوردیم. اینکه آدما سعی بکنن همدیگر رو بشناسن به نظر من قابلیت خیلی جالبیه در انتخاب کردن، چون ما همش در حال انتخاب کردنیم دیگه، مغز ما داره آدما رو انتخاب میکنه. من خیلی دوست دارم آدم‌ها رو ببینم، تماشا بکنم و بعد ببینم این چقدر جالبه، خوش میگذره، کیف میده ها. یکی از دوستای من که یه آرتیستی هستن که خیلی من قبولش دارم، وقتی مثلا راجع به یه ماجرایی صحبت میکنه، مثلا میگیم که بریم مثلا فلان پرنده رو ببینیم و اینها در فلان پارک، میگه کیف میده ها. بعد من به خودم میگم مثلا من برام مهمه این پرنده رو ببینم، اصلا نمیدونستم چیه، واژه کیف کردن رو نمیدونستم، ولی الان میدونم که بعد از کاری که آدم انجام میده کیف بکنه. خیلی باحاله. با تو هم گفتگو کردن کیف میده. قربان لطف داری. سوال آخر رو ازت بپرسم، چه پیشنهادی؟ خوبیش اینه که برق داره میره. آره برای همین مجبوری داریم به آخر صحبتامو میرسیم، چون اعلام کردن ساعت برق رفتن رو میگن و اینا. حسین گفت الان آخرین سوالو میپرسن، سعی نگاه کردم اوه خوبه داره برق میره. خب بپرسیم تا قبل از که برق نرفته. تو به عنوان یه آدمی که تخصص این کارو داری، سالها زمان، انرژی، عشق، علاقه گذاشتی پاش، یه نسل زدی، یه آدم همسن و سال من که میخواد بیاد برنامه گفتگو محوری و استارت بزنه، شروع کنه، میگی چی کار کنه؟ مهمترین چیزی که میخوای از این دانش و مهارت و تخصص نزدیک به 30 ساله خودت بهش انتقال بدی چیه؟ من راستش بخوای به نظر میاد که جذاب ترین چیزایی که میشه توی جهان دید یا آینده است یا گذشته. من خیلی به حال و اکنون خیلی دل نبستم، گرچه مثلا وقتی که در واقع اهورا نیازی زیزی سلیمی دارن لایو گوشی جدید آیفون رو میذارن، میرم ببینم که اوضاع امروز در چه حال هستش. ولی من فکر کنم که یه نسل زدی، در واقع نسل جدید، اگه به من بیاد بگه که آینده چه شکلی قراره باشه یا داره جهان به سمت آینده چه جوری میره، من بهش اعتماد دارم، به خاطر اینکه اون دنیایی که اون داره راجعش صحبت میکنه بیشتر از این که مال من باشه مال اون هستش. به نظر میاد که خیلی موضوع جالبیه که نسل جدید بیاد با آدم‌های گفتگو بکنه راجع به آینده، اینکه آدرس آینده رو به من بده. از طرفی در واقع به پشت سر نگاه کردنم بد نیست، اینکه یه نسل زد، یه آدمی، یک در واقع جوونی از نسل زد بیاد با آدما راجع به گذشته‌ها صحبت بکنه، یه بخشی از چیزی که بفهمه که در واقع اونا چطور فکر میکنن، چطور در واقع زندگی کردن. الان تو گفتی ما نسل دنیای آنالوگ هستیم، من نمیدونم اصلا یه جوون نسل زد اصلا چطوری میخواد خودشو قرار بده در موقعیتی که یه عده آدمی بودن که خیلی بدوی نیستن، الان هم با من دارن زندگی میکنن، بابا مامانم من، و اینا دنیای آنالوگ رو، تمام آنالوگ رو تجربه کردن و هی
پیوسته اومدن وارد دنیای دیجیتال شدن. من به عنوان یه نسل زدی خیلی دوست دارم که برگردم پشت سر رو نگاه بکنم ببینم اونا چطوری دارن فکر میکنن. بنابراین نگاه کردن به آینده و نگاه کردن به گذشته شاید کار جالبی باشه که یک تولید کننده محتوای نسل زد میتونه انجام بده. چه به سمت آینده باشه چه به پشت سر، هر دو تاش جذابه. خیلی خیلی ایده جذابیه، پیشنهاد عالیه. 2 سوال همیشگی بونم بپرسم. حتما. کوزی کورنرت هنوز کنار مادره یا تغییر کرده تو این نزدیک به 1 سال؟ آره من یادمه که گفتم کوزی کورنرم مامانمه و جای امنم اونجاست و فکر کنم که تا اطلاع ثانوی اونجا رو تغییر نخوام بدم. هر جایی رو نگاه میکنم امن‌تر از اونجا نیست. دارم اما جای امن زیادی پیدا کردم، دوستای خوبی دارم که کنارشون جای امنیه، ولی هنوز امن‌ترین جا برام همون جایی که گفتم پیش مامانمه. ان شاءالله سالم و سلامت باشه. مرسی. سوال آخر، این گفتگو رو به چه کسی تقدیم میکنی؟ خیلی دوست دارم این گفتگو رو به 2 نفر تقدیم میکنم با کمال افتخار و فروتنی خیلی زیادی که نسبت به این 2 نفر دارم. یکی استاد همیشگیم آقای اسماعیل میرفخرایی هستش که ازشون همیشه یاد گرفتم، هر لحظه یاد میگیرم. خیلی خیلی خوشحالم و دارم در واقع لحظه شماری میکنم برای روز تولدشون که به زودی 80 ساله میشن و این خیلی خبر خوب و جالبی است. و به استاد دیگرم آقای فریدون صدیقی، کسی که از ایشون تکنیک‌های مصاحبه رو یاد گرفتم، مصاحبه گری با خلاقیت خیلی زیاد از ایشون رو یاد گرفتم. از ایشون یاد گرفتم که شما میتونید به عنوان یه آرتیست، به عنوان یه در واقع آدمی که دارین زندگی میکنید در جریان اخبار جهان نباشید. خیلی هم اهمیتی نداره چون اخبار ملال آورن، اصلا آدم خوشش نمیاد اخبار رو بدونه. ولی ایشون گفتن اگر ژورنالیست هستین ناچارین که بدونید در دنیا داره چه میگذره. اصلا مهم نیستش که دارید مینویسید هنوز یا نمینویسید، دارید کار میکنید یا نمیکنید، دارید تو بیمارستان لحظه‌های آخر رو سپری میکنید یا تو خونتون یا نه. شما باید بدونید به عنوان یه ژورنالیست که دنیا داره درش چه اتفاقی میفته، هرچند خیلی ملال آوره. من از ایشون این چیزا رو خیلی یاد گرفتم و یه عالمه چیز دیگه‌ای که میتونم ساعت‌ها راجعش صحبت بکنم، چه اون جاهایی که سر کلاسشون رو در محضرشون بودم، چه اون وقتایی که یادداشتای ایشون رو میخونم، دایره لغات وسیع، خلاقیت ذهنشون. و ستایش میکنم هر 2 نفر رو، هم آقای میرفخرایی رو هم آقای فریدون صدیقی رو. دوست دارم این گفتگو رو اگر شانسی دارم برای تقدیم کردن به این 2 نفر تقدیم کنم. از همه حسودی دارم میکنم به خوش به حالت که کنارشون بودی، دانش آموز بودی کنارشون، شاگردیشو کردی و آرزو میکنم منم بتونم به فرصتی برام پیش بیاد جایگاهی که تو تجربه کردی و منم تجربه کنم. قربونت تو، برای من شانس بزرگی گفتگو با تو. فدات شم، لطف کردی. مرسی سیاوش، واقعا ممنونم ازت. ممنونم. قربونت. همونطور که دارید می‌بینید کار تیمی و کلی آدم برای زحمت کشیدم. میدونم حوصله‌تون سر میره از شنیدن این جمله، ولی باز تکرار میکنم. کوزی کورنر یک مسیر 5 ساله برای خودش برای تبدیل شدن به یک پادکست بین‌المللی رو قرار داده. تو این مسیر رو کمک شما حساب کرده. کوزی کورنر رو به کسانی که فکر میکنید براشون مفید و موثر خواهد بود پیشنهاد بدید تا جامعه مخاطب ما به حدی برسه که وقتی میخوایم از مهمون غیر فارسی زبان دعوت کنی براش مهم باشه حضورش در این جامعه مخاطب. مراقب خودت باش. به زودی میبینمت.